چی توی تو یه اشتیاقی به وجود میاره؟ دلت میخواد بسازی، نه اینکه نگران این باشی که رشد کنه. بگرد ببین دنبال چی هستی، کاری رو شروع کن که نتونی رهاش کنی. به عنوان معدود میزبان‌های زنی که برنامه گفتگو محور تصویری دارن، در فصل 4 خودت نشستی جلوی دوربین. چرا انقدر دیر؟ درسته انتخاب اول من این بود که خودم جلوی دوربین نیام، ولی اساساً تصویری کردن پادکست هزینه زیادی داره و زمان بیشتری از تو میگیره. خود من اپیزودایی که صوتی ضبط میکردم 1.5 ساعت جمع میشد. به عنوان یه میزبان خانم با خانوما نمیتونی یا کمتر و سخت‌تر میتونی ارتباط بگیری؟ از سمت میهمان کشو روی ترس سواره. راستشو بخوای خانوما بیشتر میترسن اون چیزایی که کنار گذاشتن و ابراز کنن. آدم‌ها هی دارن فاصله میندازن بین خود واقعیشون با خود منعکس شدهشون توی شبکه‌های اجتماعی. به من یک چیزی تحمیل میشه که نه، تو باید شجاعت داشته باشی و همونطوری که هستی بیای جلو دوربین. من میخوام رسانه‌مو حفظ کنم، من میخوام رسانه داری کنم و وقتی میخوام رسانه خودمو حفظ کنم شاید به چیزی مجبور باشم. برای من مهم اینه که کار کنم. آیا فکر می‌کنی موفق شدی؟ هر آن ممکنه من بفهمم برداشتی که داشتم، قضاوتی که کردم، استراتژی که چیدم غلط بوده. همونطوری که یه جایی پذیرفتم قرار نیست پادکست فقط صدا باشه، قرار نیست فقط به تخیل اون کسی که داره مخاطب من میشه تکیه کنم، قرار نیستش که حضور ما چه به لحاظ مهمون چه به لحاظ میزبان توی تصویر لزوما حواس مخاطب رو پرت بکنه. شاید اتفاقا ابزارهای تازه‌ای بهم میده. پس این پذیرشو دارم که یه جایی بفهمم شاید حضورم وقتی پررنگ‌تر باشه بتونه کمک کنه به مسیر گفتگو. قبل اینکه بخوایم بریم ببینیم من و سحر نحوی در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم، بعد نیست یه یادآوری کوچیک کنی. کوزی کورنر هدف بین‌المللی شدن داره و روی کمک شما برای رسیدن بهش حساب باز کرده. مثل همیشه بلندگو ما باشید. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر میکنید این محتوا، مخصوصا این پرونده ویژه، براشون میتونه مفید و موثر باشه پیشنهاد بدید. بریم ببینیم با سحر در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری سحر؟ خیلی ممنونم. مرسی که دعوتم کردی. الان خیلی خوشحالم. قربونت. مرسی که قبول کردی بیای بشین ما هم گفتگو کنیم. برای من سوال بود چرا برای فصل 4 کشو با اینکه از فصل اول امکاناتش رو داشتی و فصل 3 نسخه‌های ویدئویی هم ضبط کردی، در فصل 4 خودت نشستی جلوی دوربین و تو 3 فصل قبل این کار رو انجام نمیدادی. گفتم بیای به عنوان معدود میزبان‌های زنی که برنامه گفتگو محور تصویری دارن با هم در مورد این موضوع صحبت کنیم. برای شروع بگو چرا انقدر دیر بعد از 4 فصل؟ ببین، برای اینکه این موضوع رو به توضیح بدم باید مسیری که توی ساختن کشو طی کردم و توضیح بدم. اون اولی که من شروع کردم به ساختن کشو این شکلی بود که خب پادکست دیگه، پادکست باید صدا محور باشه. یه ارقی داشتم که نه، پادکست فقط صداست. 2 فصل رو همینطوری ضبط کردم و خب مهمونایی هم که دعوت می‌کردم دوستان و آشنایانم بودن. اون موقع خودم استودیو نداشتم، میرفتم استودیوهایی که مهمانشون بودم. و خب به هر حال وقتی که یه کاری رو تازه شروع می‌کنی باید یه برآورد هزینه‌ای داشته باشی که آیا قراره این کار برای من ادامه دار باشه؟ آیا قراره ورودی مالی داشته باشه؟ خب این سوالا همه وجود داشت اون اوایلی که داشتم کشو رو کار می‌کردم. و خب فصل 1 و 2 به این صورت گذشت. اما از سر فصل 3 وقتی که استودیوی خودم رو راه انداختم، استودیو به نحوی دیگر رو، و حالا امکانات ضبط تصویر داشتم، همه چی فراهم بود. نشستم با تیمم صحبت کردم که بیام جلوی دوربین یا نه. خب چند تا تردید وجود داشت. یکی این که من یه نگاه حرفه‌ای داشتم به این که آیا من باید برای اون برند شخصیم یک صدا بمونم یا تصویرم بیاد جلوی دوربین. ترجیح این بود که یه صدا بمونم فقط. چرا؟ فکر می‌کردم که اینطوری هم تخیل شنونده بیشتر به کار گرفته میشه در اینکه این کاراکتر کی هست. از طرف دیگه من رو خودم کار کردم که کاراکتر خودمو از توی گفتگو بردارم، آمدانه و صرفاً هدایت کننده بحث باشم.
مثلا فکر میکنم توی مدل گفتگو من و تو این تفاوت رو داریم. تو خیلی حضور پررنگی داری، من حضور هدایت کننده‌ای دارم و دوست داشتم که اینطور باشم. در واقع سعی کردم طراحیش کنم حتی به نحو خودم، به نحوی دیگر. یه جایی تصمیم گرفتم که نیام جلوی دوربین. یه دلیل دیگه‌ش این بود که شرم بدن داشتم، به خاطر اینکه خیلی نگران بودم که چه قضاوتی در مورد ظاهر من میشه، در مورد صورتم، در مورد اندامم، در مورد اصلا حجابم. قراره که آدما چه قضاوتی بکنن. همونطور که الان دارم اون قضاوت‌ها رو میبینم که یه سری میان میگن که این چه طرز حجابه، یه سری دیگه میان میگن که حالا دیگه این چیه بستی به سرت، چرا مثلا تو که حجاب نداری چرا داری این کار میکنی. و نمیتونستم، آمادگیشو نداشتم که اون فشار رو روی خودم تحمل بکنم. و راستشو بخوای دلیل دوم از دلیل اول مهمتر بود. انگار دلیل اول یه جورایی یه توجیهی بود برای که بگم من یه توجیه حرفه‌ای هم دارم نسبت به موضوع. و یه مسئله دیگه این بود که خب دوست داشتم که فوکوس روی مهمونم باشه و دوست داشتم که از تمام زوایا به لحاظ محدودیت دو دوربینه بودن تصویر برداریم مهمونمو داشته باشم. و این تمرکز روی مهمون گذاشتنه هم توی متن من مشخصه، هم توی مسیر گفتگو مشخصه، هم توی مداخله من توی بحث مشخصه و خب میخواستم توی تصویر هم اینو داشته باشم. هیچ کدوم این دلایل از بین نرفت، ولی دلایل دیگه‌ای پیدا کردم برای جلوی دوربین اومدن. همش مردد بودم، با خودم درگیر بودم. وقتی که یکی دو تا از محتواهای من وایرال شد، خب من فحش خوردم دیگه، خیلی زیاد فحش خوردم و انگار عادی شد برام. یه جا اینطوری بودم که خب یه سری آدم میان یه چیزی میگن و میرن و این آدم‌ها اغلبشون اکانت هایی هن که نام و نشونی ندارن و صرفاً انگار میخوان یه چیزی رو سر تو خالی کنن و رد شن. و اون چیزی که برای من اتفاق میفته رشد پادکست منه. کاملا برام اهمیتش ریخت. نمیگم الان اذیت میشم، ولی ترجیح همینه که به خاطر نفعش اون اذیت رو تحمل بکنم. و یه مسئله دیگه که پیش اومد، یه ماجرایی که خودت توش حضور داشتی، نمیدونم یادته یا نه، یه شب با هم رفتیم استنداپ. اون آقایی که مجری بود برگشت به تو گفتش که آقا شما چقدر چهرت آشناست، سلبریتی چیزی هستی. بعد تو گفتی که کوزی کورنر. گفت چی؟ گفتی پادکست کوزی کورنر. گفت محتواهات اومده توی اکسپلورم. تو یه اشاره من کردی اگه یادت باشه، گفتی که نگاه کن وقتی با چهره خودت تولید محتوا میکنی در مورد برند شخصیت اتفاق متفاوتی میفته. خب من اونجا این تردید رو داشتم که آقا بیام جلوی دوربین یا نه، یعنی توی یه نقطه تردید بودم. یه جایی تصمیم گرفتم غلبه کنم به این ترس دیگه، به خاطر اینکه اون کسایی که مخاطب واقعی منن، کشو رو دوست دارن، محتوایی که من میسازم، حالا غیر از کشو، ممکنه کارت صدا باشه، ممکنه از اول باشه، دوست دارن محتوایی که من میسازن رو به من حس پیدا میکنن و یواش یواش اثر مواجهه توی نگاه اونا هم تأثیر پیدا میکنه و اونا هم منو همونطوری که یه آدم محبوبشون رو میبینن. تصمیم گرفتم که مخاطب‌هایی که منو دوست دارن رو انتخاب کنم. چون خیلی بازخورد داشتم توی یوتیوب که خب ما چرا خانم به قول دوستان مجری رو نمیبینیم؟ چرا گفتگو کننده رو نمیبینیم؟ این به ما حس بدی میده، حس ناامنی میده. و خب این کامنت ها یه طرف، این مواجهه‌ای که با تو داشتم یه طرف و اون چیزی که تو ذهنم هی داشت میچرخید که من باید با مخاطبم با چهره خودم ارتباط بگیرم، باعث شد که بالاخره تم بدم که بیام جلوی دوربین. یه مروری بکنی. مسئله اول این بود که نگران بازخورده بودی. حالا به قول خودت شرم ظاهر داشتی، شرم بدن داشتی، میترسیدی که هیت بگیری، نقدایی رو که دوست نداری بشنوی. موضوع دوم مسئله حجاب بود. موضوع سوم این که بخوای خودت رو لحاظ محتوایی حذف کنی و حضور پررنگ نداشته باشی. چرا اصلا یه برنامه ساز وقتی داره به تولید برنامه فکر میکنه باید به این فکر کنی که حضور کمرنگ داشته باشه؟ ببین، من نگاه همینطوریه که وقتی من دارم یه اپیزود کشو رو میسازم، میخوام مسیر حرفه‌ای یک آدم رو بررسی بکنم، باهاش همراه بشم و بهش احساس امنیتی بدم
که اون چیزایی که منتشر نکرده رو بیاد در موردشون حرف بزنه. و جمع‌بندی من این بود که این عقب ایستادن اون حس امنیت رو برای مهمون من ایجاد میکنه. چیزی بود که توی حالا گفتگوهایی که توی دو تا فصل اول داشتم حس کرده بودم. نمیدونم، شاید الان من بازخورد متفاوتی بگیرم. البته الانم که جلوی دوربین اومدم لزوماً میزان حضور خودم رو تغییر ندادم توی گفتگو، توی مسیر گفتگو. ولی به هر حال وقتی که تصویر نصف میشه ممکنه مهمون من حس متفاوتی داشته باشه. شاید باید یه کمی زمان بگذره تا متوجه بشم برداشت من درست بوده یا نه. هر آن ممکنه من بفهمم برداشتی که داشتم، قضاوتی که کردم، استراتژی که چیدم غلط بوده. اینو در مقابلش مقاومتی ندارم. همونطوری که یه جایی پذیرفتم قرار نیست پادکست فقط صدا باشه. قرار نیست فقط به تخیل اون کسی که داره مخاطب من میشه تکیه کنم. قرار نیستش که حضور ما چه به لحاظ مهمون چه به لحاظ میزبان توی تصویر لزوما حواس مخاطب رو پرت بکنه. شاید اتفاقا ابزارهای تازه‌ای بهم میده. پس این پذیرش رو دارم که یه جایی بفهمم شاید حضورم وقتی پررنگ‌تر باشه بتونه کمک کنه به مسیر گفتگو. اما الان برداشتم اینه که عقب وایستادن منه که کمک میکنه به حس امنیت مهمونم. اینو من قبول ندارم، به خاطر اینکه اصلا ربطی نداره. تو ارتباط سازی با مهمون اون امنیت شکل میگیره. مهمون در لحظه موقعی که پای گفتگو نشسته که حواسش به این نیست خروجی این مدلیه که فقط منو قراره نشون بده یا میزبان هم تو تصویر هست. البته ببین گفتم بهت من خیلی تمرکزم لزوما توی تصویر نیست. توی گفتگو هم مثلا سعی میکنم که اون مدل مداخله‌ای که تو میکنی اونو نداشته باشم. شاید برای کوزی کورنر اون کار بکنه. برای من این شکلی من چه بود مدل که مداخله چیزی ببین که بیرون داری میبینی و بهم بگو. اتفاقا بیشتر بر اساس کامنت ها دارم میگم که بهت اعتراض میشه یه وقتا و بهت میگن که چرا انقدر وسط حرف مهمون میپری، چرا مثلا حرف خودتو میزنی. من دوست دارم اتفاقا اون مدل تو رو توی کوزی کورنر، ولی برداشتم این بود که کشو نیاز دیگه ای داره. به خاطر اینکه ببین کشو از سمت مخاطب روی هیجان کنجکاوی سواره، از سمت میهمان روی هیجان ترس سواره. یعنی اون آدم چیزی که کنار گذاشته رو، ایده‌ای که مطرح نکرده رو، اثری که منتشر نکرده رو معمولاً بر اساس حس ترسش کنار گذاشته. این ترس ممکنه دلایل مختلفی داشته باشه. ممکنه سانسور باشه، ممکنه عدم اعتماد به نفس باشه، ممکنه نگرانی از قضاوت باشه یا ترس از موفق نشدن اثر یا ایده باشه یا هر دلیل دیگه‌ای. اما مسئله محوریش ترسه. و من باید این ترس رو انقدر باهاش کجدار و مریض رفتار بکنم از زمانی که مهمون رو دعوت میکنم تا زمانی که میاد میشینه روبروی من و میخواد حرف بزنه و برون ریزی کنه. و من مدام توی یه لبه‌ایم که این آدم رو با هیجان ابراز بکشونم و با هیجان ترس کنترل کنم که خودش رو ابراز کنه. چی کار داری میکنی که موفق میشی؟ ببین بذار یه سوال دیگه بپرسم. آیا فکر میکنی موفق شدی؟ توی بعضی اپیزودها آره، توی بعضی اپیزودها نه. تفاوت این دوتا چی بوده؟ ببین تفاوت‌های مختلفی میتونه داشته باشه. خب واقعیت اینه که من توی مسیر گفتگو پیشرفت کردم. یعنی 2 ساله دارم که رو میسازم. اولا تجربه‌ام کمتر بود واسه اینکه به آدما اون مسیری رو بدم که در مورد خودشون بهتر گفتگو کنن. من حتی توی اپیزودهای اول کوزی کورنرم میبینم مسیر تو، رفتار تو متفاوته با اپیزودهای آخر. و خب طبیعتا آدم ورزیده‌تر میشه. شاید اپیزودهای اول با وجود اینکه دوستان نزدیکم بودن کمتر موفق بودن برای اینکه آدما رو ببرم به اون سمت ابراز، ولی به مرور بهتر شدم. اما توی اپیزودهای اخیر هم بعضی آدما خب سفت‌ترن، سخت‌تر خودشون رو ابراز میکنن و ممکنه من توی اون سفره موفق نباشم، ولی اشکالی نداره. من میپذیرم که تو بعضی سفرها موفق نباشم، اما از هر کسی که برام کشش جذابه بازم دعوت میکنم. حتی یه وقتایی حسین میدونم با این آدمه توی گفتگو به اون جایی نمیرسم که نقطه گشایش باشه، ولی میگم مستند کردن مسیر این آدم و اون آثار منتشر نشدهش جذابه در نوع خودش. ولی بعضیا از اون تلفن اول میدونم قراره خودشونو باز کنن. برام همین سفره هیجان انگیزه، همین که ببینم میرسه اون نقطه یا نه. همون جایی که ببینم توی اتاق صدا وقتی که به یه سوالی میرسیم اون آدمه یه دفعه در رو برای من باز میکنه یا نه.
این بازیگوشیه برام جذابه. خودت کار خاصی برای اینکه باز کنه انجام میدی؟ آره. مثلا چیکار می‌کنی؟ ببین مهمترین چیز اینه که من چیزی حدود 20 تا 30 ساعت در مورد اون آدم مطالعه میکنم و میدونم که این آدم راجع به چه چیزایی دوست داره حرف بزنه. قبلش باهاش جلسه بک‌گراند داشتم. قبل از ضبطم باهاش نشستم گپ زدم حداقل 1-2 بار و یه فضای امنی رو توی استودیوی خودم ایجاد کردم که اون آدم یخش آب بشه، مثل کاری که تو با من کردی. البته من یخم با تو آب بود. تلاش بیهوده‌ای کردی، ولی خب من آدما رو سعی می‌کنم قبل از اینکه مکالمه رو شروع بکنیم به محیط راحتی برسونم. از طرف دیگه من در مورد اون آدم مطالعه کردم و میدونم که دوست داره توی چه مسیری صحبت بکنه. مسئله دیگه اینه که خب یه جذابیت کشو برای مهمون‌ها با وجود همه سختی‌ای که داره توی دعوت کردن مهمون اینه که وقتی بهشون ایده پادکست رو میگم یه برقی میزنه چشاشون که اینطوریه که آره من مثلا فلان اثر رو منتشر نکردم و سریع میرم چی تو میگی فکر بهشون؟ که چی دوست دارم بگم. ببین خیلی بستگی داره چجوری دعوتشون بکنم. یه وقت میبینی یه آدمی رو توی یه ملاقات حضوری گیر میندازم صحبت میکنم. یه وقت میبینی با واسطه یه شماره‌ای گرفتم و خب یه فضای معذبیه که با اون آدم میخوام صحبت کنم. خیلی رسمی شاید میشه گفت مثلا شعار پادکست رو بهشون میگم که کشو مثلا یه فضایی برای آثار و ایده هایی که خلق شدن ولی منتشر نشدن و بیایم دوست دارم در مورد کشوی شما باهاتون صحبت بکنم. یه وقت میبینی اصلا میرم دایرکت اینستاگرامشون و به طور عجیبی این موضوع واسه من جواب میده. یعنی کدوم یکی؟ همین که برم دایرکت اینستاگرام آرتیست ها و باشون همونجا صحبت بکنم. مثلا خیلی‌ها میگن مهمون واسه ما نمیاد. مهمون میاد، باید موضوع جذاب باشه و باید ول‌نکن باشی. همین آدما خیلی‌هاشون مثلا مدت‌ها ماها منو سر میدونن. من ارتباطات تو رو نداشتم از قبل که یه عالمه مهمون وقتی بهشون بگم بیان. نداشتم این ارتباطات. فرصتی نداشتم که بسازمش. زمانم رو صرف چیزهای دیگه‌ای کرده بودم قبل از ساختن کشو. الان مجبورم با ول‌نکن بودن مهمونامو بیارم و وقتی که باشون اذیت صحبت نمیشن؟ میکنم آزرده خاطر نمیشن؟ نه، چون وقتی خیلی گیر دوستانه سپیچ باشون رفتار میکنم. باشه هر ببین چی گیر سپیچ نمیدم، هر چند وقت یه بار پیام میدم، گپ یادآوری هی میزنم، میکنی؟ دوست دارین الان بیاین. ببین خب اوکی اولیه رو ازشون گرفتم که گیر سپیچ میدم، طرف نگفته نه که یه چیزی گفته، حالا میرم بررسی میکنم، حالا پادکستتو میشنوم، بعد پیگیری میکنم، بعد حتی میگم فلانجا بیام ببینمتون، یا مثلا دنبال میکنم استاک میکنم ببینم کجا میرن، چه ایونتی، چه رویدادی، چه تئاتری، میرم در حاشیه اون اتفاق باهاشون صحبت میکنم حضوری و خب چون قبلا باهاشون صحبتشو کردم اونجا قلابو میندازم. مسیرهای مختلفی داره، واقعا هر مهمونی یه مسیری داره دعوت کردنش. برگردیم به سوالت که گفتی چه مسیری رو پیش میبری که این گشایش اتفاق بیفته. وقتی من این آدما رو شناخت نسبی بهشون پیدا کردم و راجع به چیزایی حرف میزنم باهاشون که دوستش دارن و اون هیجان اولیه رو با خودشون توی ضبط آوردن که دوست دارن در مورد اون چیزی که کنار گذاشتن حرف بزنن، خیلی وقتا اون گشایش جایی اتفاق میفته که من یه سوال نقطه زن میپرسم. معمولاً اون سوالا از قبل طراحی نشده، تو مسیر گفتگو پیش میاد. خب تو که خبر نداری تو کشوی طرف مقابلت چه خبره؟ چرا؟ من یه حدودی ازشون میپرسم قبل از اینکه ضبط کنیم و ازشون چقدر؟ میپرسم دوست داری چی بیاری توی کشو. آها. و خیلی وقتا تایتلشو به هم میگم. معمولاً اثر رو نشنیدم، نخوندم، ندیدم، ولی در موردش صحبت کردم توی جلسه بک‌گراند که دوست داری در مورد چه اثری صحبت کنی. حتی پیش اومده که مهمونم گفته فلان اثر و فلان اثر و فلان اثر رو دارم ولی در مورد اونا نمیخوام صحبت کنم. اما توی گفتگو من مسیر صحبت رو بردم به یه سمتی که علاقه‌مند شده در مورد اون اثر صحبت کنه. چون این احساس امنیت رو بهشون میدم که ببین شما بعد از ضبط هر چیزی رو که بخوای از توی اپیزود در بیاری میتونی در بیاری. تو خودتو ابراز بکن، من باهات همراهم برای درآوردن هر چیزی که بهت احساس امنیت نمیده. و این فضا رو وقتی ایجاد میکنم، اون آدمه وقتی میگه، وقتی گفتگو شکل میگیره، خودش دیگه دلش نمیخواد درش بیاره. معمولاً شاید 1-2 مورد بوده که خواسته، ولی معمولاً اینطوری نیست. و به نظر من مهمترین چیزی که اون آدم رو وادار میکنه حرفشو بزنه همون احساس امنیته. حالا اینو به شیوه‌های مختلف من شاید ماه‌ها ساختم. خیلی کار سختیه حسین، خودت میدونی.
برای من سخت‌ترین قسمت ساختن کشو اینه که مهمونامو تا روی صندلی روبروم بیارم و بهشون این امنیت رو بدم که خودشونو ابراز کنن. سخت‌ترین اپیزود برای من میدونی کدوم اپیزود بود؟ بگو. اپیزود آقای یاغی تبار بود. چرا؟ چون خودشون اینطوری بودن که من چیزی تو کشوم ندارم. بعد بارها باشون صحبت کردم و در مورد یه اتوبیوگرافی صحبت کردن که در مورد خودشون نوشتن و من گفتم که عالیه استاد، میخوام در مورد همین باهاتون صحبت کنم. بعد آقای یاغی تبار گفتش که خب نمیشه. گفتم چرا؟ گفت من تهران نیستم. گفتم کجایی؟ گفت بابلسر. گفتم میام بابلسر. و وقتی که من رفتم بابلسر من این فضا رو نداشتم که اون آدم رو نرم کنم برای مکالمه و خیلی سخت بود. برای خودم از اون آدم سخت‌تر بود چون اون آدم توی خونه خودش بود. تو مهمان بودی. آره من مهمان بودم و می‌خواستی میزبان، نقش میزبانو وقتی خودت دقیقاً. مهمون طرف بودی بگیری. آره خیلی سخت بود و این اینو اپیزود میتونی یه ذره باز کنی چون برای من جالبه، تجربهش نکردم. همیشه من لحاظ قدرت سوار لحظه بودم دیگه، من میزبان تو هم. حالا جای عوض شده داری نقش میزبانو بازی میکنی و در واقعیت میهمانی، چه اتفاقی داری تجربه میکنی؟ ببین خیلی خنده‌دار بود. ما گفتیم که خیلی خوب حالا میریم هم فعال هم تماشا دیگه، یه شمال هم میریم. با تیم بلند شدیم رفتیم و فکر کن آقای یاغی تبار بسیار آدم نازنینیه اما سخت ارتباط میگیره. ببین ما بلند شدیم رفتیم بابلسر، رسیدیم حالا با یه شیرینی یه تجهیزاتی بچینیم. بعد مثلا فکر کنم ما یه دفعه از راه رسیدیم. تا رسیدیدم خواستید ضبط شروع کنی؟ نه نخواستیم ضبط کنیم ولی خب وسایل رو برداشتیم آوردیم تو دیگه. نمیشه تو ماشین بذاریم تو کوچه پس کوچه های بابلسر که. وسایل رو آوردیم تو و مثلا با 5-6 تا کیف تجهیزات رفتیم تو و آقای یاغی تبار یه دفعه یخ زد. گفتیم خب بشینیم حالا یه چایی بخوریم، یه گپی بزنیم. بعد با آقای یاغی تبار شروع کردم صحبت کردن راجع به کتاب فروشی آنلاین دارن. ببین هر چی من میگفتم یه کلمه ای جواب میگرفتم. من با 3 نفر دیگه. سبک رفتید که نترسه. آره و بازم گرخیدن. و من هر صحبتی باشون میکردم یه کلمه ای جواب منو میدادن. و خب مثلا دیده بودم توی مصاحبه های دیگه‌ای که ازشون توی حالا اینترنت هست که سخت وامیدن به مصاحبه و یکم اضطراب داشتم سر همین موضوع. و خب بک‌گراند چکمون هم حضوری نبود دیگه، تلفنی با هم دیگه صحبتی کرده بودیم و میدونستم کاراکترشون رو میشناختم، از دهه 80 میشناختمشون. چرا تلفنی؟ خب نبودیم دیگه در کنار هم. من تهران بودم ایشون بابلسر. ویدیو کال میکردی؟ دوست نداشتن. خیلی تفاوت داره. میدونم من با خیلی‌ها ویدیو کال میکنم. خیلی تفاوت داره چون تو من شیکوندن اون یخه و فاصله‌ای که وجود داره. من چند تا مهمون داشتم که لطف کردن به خاطر ضبط من از شهرستان اومدن تهران و این اتفاق همینطوری با ویدیو کال افتاده. راحت نبود آقای یاغی تبار. و خب این راحت نبودن یعنی تو گفتگو هم راحت نیست. ولی این آدم بسیار برای من مهم بود که کشوشو باز کنم چون سالهاست میشناختمش و فکر کن آدمی که حالا فامیلشون هم یاغی تباره ولی به معنی دقیق کلمه شعرش یاغیه. این آدم توی کشوش چی میتونه باشه؟ یعنی یه آدم یاغی باید چی بهش بگذره که چیزی رو بندازه تو کشو. و این اتوبیوگرافی در مورد دوران اعتیادشون بود و داستانای عجیبی داشت که مو به تن آدم سیخ میشد. بعد ببین ما نشستیم تو گفتگو، حالا من مثلا یه سری علت آرشیو شدنش چی بود؟ اضطراب داشتن که بخوان خودشونو تا این حد افشا کنن و همین که من به جایی رسوندمشون که بیان اینو بخونن با این تریک بود که گفتم ببینین آقای یاغی تبار شاید یه آدمی اینو بشنوه و بترسه و خواهش میکنم که بیاین اینو ابراز کنین. حالا قراره که ایشالله به کل مجموعه کاملش از کشو در بیاد بعد از این اپیزود و یکی از هیجان انگیزترین اتفاقات تو کشو برای من همینه. یه اثری که من از کشو در آوردم اون مؤلف تصمیم میگیره که منتشر بکنه و نمیدونی من چقدر خوشحال میشم. یعنی انگار مثلا یه ردی از خودم تو دنیا گذاشتم با وجود اینکه اثر یکی دیگه است ولی انگار مثلا داره اثر خودم منتشر میشه. بازخورده خواستی گرفت که نظرش عوض شد؟ آره یکی از پربازخوردترین اپیزودا بود. از چه جنسی بود بازخورده؟ تحسین. نه بابا. تحسین زیاد.
اولا که آقای یاغی تبار خب توی جامعه ترسش خورد شد، ترسش از بین رفت، ترسش ریخ. و میدونی چه اتفاقی افتاد؟ وقتی که ما نشستیم ضبط کنیم، آقای یاغی تبار وا نمیداد به من. هر وری میچرخیدم کوتاه نمیومد. گفتیم و زیر 1 ساعت ضبط من تموم شد. ضبط من که حداقل 3-4 ساعت طول میکشه. بعد که اومدم بیرون بچه‌ها گفتن اومدی بریک؟ گفتم نه تموم شد. گفتن یعنی چی تموم شد؟ گفتم همه سوالامو 1-2 کلمه‌ای جواب داد. البته نه که 1-2 کلمه‌ای، ولی خب به من پا نمیدادن که هی بیام ادامه بدم بحث رو. خب ببین من وقتی میرم تو ضبط مثلا 5-6 تا 7-8 تا در مورد ضبط نگو، برگرد سر نقطه. بعد دوباره ریشوت کردید؟ نه. چیکار کردی؟ ببین سوالا به هر حال جواب داده شده بود خب، اما محور اصلی این اپیزود شد اثر آقای یاغی تبار. چه شعری که خوندن، شعرهایی که خوندن، چه اتوبیوگرافی که خوندن. یه دونه بیشتر نخوند. هی من گفتم بازم بخون، گفت نه. سوار شدیم اومدیم تهران. حال کثیفی داشتم حسین، تو ماشین تو جاده، غروبم بودی، آفتاب تو چشمم. احساس میکردم شکست خوردم، شکست سنگین. به خاطر اینکه من یکی از قله‌های شعر معاصر رو نشوندم جلوم، اما نتونستم قفلشو بشکنم و اینقدر حالم از خودم بد بود و با بچه‌ها که صحبت می‌کردم، بچه‌های دلداری بودن، گفتن بابا همه اپیزودا که قرار نیست بترکونی. فکر می‌کنم تازه با آقای فارسانی هم صحبت کردم و اپیزود ترکونده بود. ولی به هر حال یه جوری بودم که خودمو داشتم سرزنش می‌کردم دیگه. فرداش رسیدم خونه، آقای یاغی تبار پیام داد و چقدر گرم و صمیمی و می‌خواستم بگم مرد اون موقع نشون میدادی این صمیمیتو. حالا منی که تو بارگاه خودم نبودم و فکر میکردم شکست خوردم، آقای یاغی تبار بهم گفتش که دلم میخواد یکی دیگه از داستانامم باشه تو اپیزود. گفتم ضبط کن بفرست. گفت چجوری میذاری؟ گفتم تو کاری نباشه ضبط کن بفرست. ضبط کرد، با حالا همون میکروفون یقه‌ای خودش رو فرستاد و اپیزودو منتشر کردم. اپیزود ترکوند. یعنی هنوزم بعد از اپیزود آقای فارسانی پرشنونده ترین اپیزود منه. چرا؟ یکی این که خب این آدم کامیونیتی خودشو داشت و هیچ جا درست حسابی صحبت نکرده بود. و از طرف دیگه اونقدری که من فکر میکردم گفتگو بد در نیومده بود، به خاطر اینکه این آدم درست کوتاه جواب میداد ولی نقطه زن جواب میداد، کشش نمیداد. کارو در می آورد. خیلی استقبال شد از این اپیزود و من فهمیدم که آدما رو به خاطر شرایط صرف نظر نکنم از دعوت کردنشون. اگر اون آدمه به اندازه کافی خودش و کشش جذاب باشه، اپیزود کار خودشو میکنه. برگردیم به نقطه شروع. یه اشاره‌ای داشتی در مورد شرم بدن. ربطی به زن بودن داره یا نه؟ قطعاً ربط داره. تو که هنوز زنی. یعنی چی؟ جنسیتت که عوض نشده. آره بهت گفتم دلایل اولیه از بین نرفت ولی دلایل دیگه ای پیدا کردم. اینو میخوام عمیق‌تر بررسی کنیم با هم. چون یکی از نکات آزاردهنده اینه که ما یه لیستی رو شروع کردیم آماده کردن منتشر کردن 50-60 تا برنامه گفتگو محور ویدئویی رو شروع کردیم معرفی کردن تو توییتر. فقط 3 تاشون میزبان خانم داشت که حالا تو هم اضافه شدی بهشون 4 تاشون میزبان خانم داشتن. میدونم چی میگی. رابطه چه رابطه‌ایه؟ ببین زن بودن با شرم داشتن برابری داره؟ ببین من نمیخوام بگم که همه آدم‌ها، همه اون میزبان‌ها به خاطر شرم بدن صرف نظر کردن. ما دلایل دیگه‌ای هم داریم. اتفاقاً بحث ارزش‌های فردی و تقابلش با ارزش‌های اجتماعی و قانونی پررنگ‌تر از شرم بدنه به نظر من. ببین یه سری آدما در مورد حجابشون یه ارزش‌هایی دارن. من اینو توی دعوت مهمونامم میبینم. بارها من اعتراض کردن چرا مهمون زن کم داری؟ چرا کم داری؟ ببین من دعوت میکنم، بسیار دعوت میکنم، اما اینجوریان که میگن خب من با حجاب نمیام جلو دوربین. من میگم الان کی 2 گفته فصل با حجاب داری، بیام؟ الان 2 فصل اصلا ویدئویی داری ضبط خب می‌کنی. توی همین 2 فصل دارم میگم دیگه. تو قبلی‌ها هم کم بود. یه ذره شاید کمتر باشه نه نسبت ولی بازم برابری بیشتره. نداره. ببین مثلا من آره. تو فصل 3 یه دونه مهمون خانم داشتم، خانم نیلوفر لاریپور. یکی دیگه داشتم که اصلا کلا گفت بنداز تو کشو اپیزود رو، به خاطر اینکه بی حجاب اومده بود جلوی دوربین. ببین من بهشون میگم اصلا قرار نیست. نیلوفر بی حجاب نمیاد. نه نیلوفر یه کلاه گذاشته بود.
من به مهمونام میگم که اصلا من اصراری ندارم که با حجاب بیاین، انتخاب خودتونه. بعد میگن که نه، خب اگه بی حجاب بیایم دردسر میشه. چه برای خودت دردسر میشه، چه برای ما دردسر میشه. میگم از جانب من اصراری نمیکنم. بازم میگن نه، خب ما نمیتونیم عواقبش رو بپذیریم. ببین این آدمه میخواد خودش باشه، از طرف دیگه نمیتونه خودش باشه، ارزش‌هاشو زندگی کنه. و خب مجبور میشه به یک چیزی. ببین 1401 یه اتفاقی که افتاد، بله خیلی ها تونستن توی فامیلشون، توی خانوادهشون، توی محیط کارشون اونطوری ظاهر بشن که دلشون میخواد. ولی یه جریان سایبربولی اتفاق افتاد برای زنهایی که حجاب ندارن. از چه جهت؟ از نه این جهت که برعکس. از این جهت که وقتی تو مجبور میشی به خاطر چیزی حجاب سرت بذاری، حتی به صورت حداقلی، بهت فوش میدن که تو چرا ارزش‌های خودتو زندگی نمی‌کنی؟ چرا داری زیر بار زور میری؟ میدونی یه مبارزه رو بهت تحمیل میکنن در حالی که تو جایی ضمانت ندادی که من اصلا قراره به هر مبارز کسی هم که باشم. حجاب داشته باشه دارن باز همینو میگن که به کسایی که حجاب دارن؟ آره. آره، به کسایی که این حجاب کسی دارن که میگن حجاب چرا حجاب نداره داری؟ حجاب میذاره میگن چرا. آره برعکسش هم دارن میگن که آره به اونم میگن، ولی مسئله من الان خانماییه که حالا معمولا من باشون مراوده داشتم و حجاب نداشتم. میگن اگر من یه چیزی بکشم سرم و بیام، آدم‌ها منو بولی میکنن که تو چرا این کارو کردی؟ اتفاقی که برای خود من افتاد. بارها و بارها و بارها برای من کامنت میذارن که لچک چیه میبندی پس سرت؟ من میخوام رسانه‌مو حفظ کنم، من میخوام رسانه داری کنم. و وقتی میخوام رسانه خودم رو حفظ کنم، شاید به چیزی مجبور باشم. برای من مهم اینه که کار کنم. اما به من یک چیزی تحمیل میشه که نه، تو باید شجاعت داشته باشی و همونطوری که هستی بیای جلو دوربین. و این اتفاق چه برای مهمون‌ها چه برای میزبان‌ها میفته. تو صحبتات جدا از حجاب چند تا چیز دیگر هم گفتی. بیا حجاب یه لحظه بذاریم کنار، به اونا هم بپردازیم، چون من فکر نمی کنم مسئله اصلی حجابه باشه. این یکیشه. حجاب فکر میکنم بهانه‌ایه که در سطح آدما به خاطر چیزهای دیگه میان اون رو دستشون میگیرن میگن نه مسئله ما مسئله حجابه. اینو از زنا رو کجا دارم؟ میگی؟ آره اینو از کجا دارم میگم؟ از تجربه‌ای که با مهمونهای خانومم توی کوزی کورنر داشتم. تجربه تو چی بوده؟ تو اول اون نکات دیگه غیر از حجاب بگو، چون نمیخوام یه وقت جهت بدی. آره. باشه میگم الان. ببین یه مسئله هست در مورد اون تصوری که ما از خودمون داریم. ببین من به عنوان یه زن میدونم نقایص صورت و بدنم چیه. خب یه سری آدم هستن وقتی که با من به عنوان یه زن مواجه میشن، میان شروع میکنن به بد و بیرا گفتن. مثلا یه چیزای نامربوطی میگن، چشش فلانه، موهاش بهمانه، پیرزن، مثلا دیگه به موهام منم میگن، سفیده. ربطی به زن بودن نداره. همینو میخوام بگم، اینا اصلا برای به من من مهم نیست. از صدام گیر دادن، به چاقیم گیر دادن، به سیبیلم گیر دادن، به مدل حرف زدنم گیر دادن، به مدل موهام گیر دادن. هر چیزی که بخوان میتونن گیر بدن، اصلا اهمیتی نداره. آره خب منم همینو دارم میگم. اونا اصلا برای آدم مهم نیست، ولی تو نسبت به یه چیزایی در خودت احساس ناامنی میکنی. مثل یه شرمی داری. از بچگی بهت گفتن این فلان چیز در صورت تو خوب نیست. مثلا چون فرم بینی، نمیدونم فرم صورت، هر چیزی میتونه توی یه زن وجود داشته باشه که این بر نسبت مردم بهش میتونه باشه. اینسکیوره. خب ببین زنها انگار زیبایی بدهکارن به جامعه. مثلا چند سری من توی این کامنت شروع کردم به کل کردن. من انقدر اپیزود زیبایی یا ساختم. بی‌نقص بودن؟ ببین آخه چیزی مثل بی‌نقص بودن وجود نداره. تو معروف‌ترین سلبریتی‌ها رو هم نگاه بکنی، در موردشون بد می‌نویسن، ظاهرشون رو مسخره می‌کنن. یه سری‌ها هستن که نمیپسندنشون. اصلا کی بی‌نقصه؟ کیو میتونی بگی احساس بی‌نقص بودن میکنه؟ منتها یه سری استاندارد زیبایی داریم دیگه، بینی عروسکی، چشم فلان، ابروی بهمان، موی فلان، مثلا زاویه فک. خب هیچ کدوم ما اونقدر استاندارد نیستیم دیگه. البته چرا یه سری‌ها هستن خوش به حالشون، ولی ما نیستیم. و این آدم وقتی که خودشو با معیارهای زیبایی میسنجه، میدونه که تو اون معیارها لزوما کامل فیت نمیشه. و وقتی تو خودت اینسکیوری نسبت به یه سری از ویژگی‌های ظاهریت و آدما میان دست میذارن رو اون، واقعا اذیت میشی. و همین الان با وجود اینکه من خودم رو به خودم قبولوندم که بیام جلوی دوربین، هنوز اذیت میشم از این موضوع.
با وجود این که میگم خب من الان داره چهرم برای مخاطب آشنا میشه، من الان دارم به برند شخصیم کمک میکنم، الان دارم ارتباط بهتری با مخاطبم میگیرم. خیلی فیدبک خوبی تو یوتیوب هم گرفتم، کلی کامنت داشتم که چقدر خوب شد که داریم تو رو هم میبینیم. ولی در این حال اونا مزیت هم میکنه و اونا اثرشون انگار 20 برابر تعریف و تمجیداست. یعنی اون چیز منفیه اون بیشتر میره رو مخت. تو با خودت نمیگی که 10 نفر گفتن ایول دمت گرم که اومدی جلو دوربین، با خودت میگی یه نفر دیروز گفت شبیه قورباغه و این اذیتت میکنه. من این حرف رو قبول ندارم که آدم خودش میدونه چه نازیبایی هایی داره، نقاط ضعفش چیه. چرا این حرف رو دارم میزنم؟ چون بیشترین اذیت سر تصویر خودشون رو مهمانهایی که از یه حدی زیباتر بودند برای ما به وجود آوردن. خب من چون مهمونای یعنی معدود خانومی داشتم نه با تو تجربه‌م باورت متفاوته. نمیشه اصلا. خیلی عجیب غریبه. زیباترین مهمونهای ما نسبت به تصویرشون، خروجیشون وسواس بیشتری رو داشتن. شاید دلیلش اینه که اونا با این زیبایی تعریف شدن سالها و نگران اینن که از اون تعریف بزنن بیرون. حالا من نمیدونم، عجیبم هست این حرفی که میزنم و احساس من این بوده که نسبت به خودشون یک تصور و تصویر بی‌نقصی رو دارند. نگاهشون نسبت به خودشون تبدیل شده به یه نگاه ابزاری که همیشه باید زیباترین نسخه خودشون باشن. در این حد که یکی از مهمونا اومدش اینجا و خیلی جدی و سختگیرانه میگفت من این ور میشینم تو اون ور بشین و هر چقدر من بهش توضیح میدادم که ما 80 تا گفتگو، من این ور میز نشستم مهمان اون ور بوده و نمیشه، نمیرفتش تو سرش و اصلا باور نکردنی بود و منطقش هم این بودش که این ور من قشنگتر از اون ورمه. خدا رو شکر من این ورم بهتر از اون. یعنی اصلا باور نکردنی بوده. یعنی مثلا نکته‌ای که داشت میگفت برای من خنده‌دار بود و بعد دوباره در اومد گفتگوش، نسخه‌ش آماده شد، باهاش به اشتراک گذاشتیم، باز دوباره کرده. خب همین باورت نمیشه انقدر رفت و برگشت داشتیم. واقعا من به امید و بقیه بچه‌ها بارها گفتم من واقعا پشیمونم، ولی چون گفتگو خیلی جذابی شده بود نمیتونستم از اون و بیخیالش بشم و بندازمش تو کشو. خب من یه بخشش رو فکر میکنم نگاه سنتی مرد سالارانه باعث شده خود خانوما هم نگاه ابزاری به خودشون داشته باشن. من باید یه کالای بی‌نقص همیشه زیبا باشم. ما مهمون داشتیم مثلا 1 ساعت قبل ضبط زنگ زده که من صورتم جوش زده و نمیام. من چقدر کلم خراب شد تو همچین شرایطی. یعنی حتی ما بهش گفتیم ما فون داریم میپوشونیمش، نمیدونم چند رنگ مختلف داری که این با فونه بتونی کامل پنهانش کنی. آره نه، من جوش زده صورتم، تا خوب نشه نمیام. حالا اتفاقا من قبل ضبط دیدم یه خود سرما خوردم، همینه که هست. آره میفهم چی میگی، ولی اون حرفی که زدی به نظر من یکم حرف تندیه، از این جهت که اولا اون به نظر من در مورد همه صدق نمیکنه، بستگی به اعتماد به نفس اون آدما داره، بستگی به تجربه زیستشون داره. منم زنهای خیلی زیبایی رو دیدم که نسبت به خودشون اینطوری بودن که اتفاقاً یه چیز کوچیکی که در موردشون نقص داشته به شدت بیشتر از منی که یک زیبایی متوسطی دارم رو مخشون بوده. من به نظر خودم یه زیبایی متوسطی دارم، کارو در میاره دیگه، حالا نه خیلی زشتم نه خیلی زیبا، میشه معمولیم. ولی مثلا دیدم وسواس پیدا میکنن زنهای خیلی زیبا در مورد کوچکترین نواقصشون، ولی در مورد زنهای معمولی هم اینو دیدم. یعنی از اون طرف دیدم که یه خانومی مثلا پوست خوبی نداره، من به خاطر همین دارم کلی میگم. حالا تو میگی حرف قشنگی نیست، ولی من دارم میبینم که اون وسواسه چند برابر تو اون آدم‌هایی که زیباتر هستن
ولی بقیه هم همین مدلیه. به ما حتی مهمون سمبالایی داشتیم که این وسواس آزاردهنده بود برامون. تو یه دونه مهمون سمالا بیشتر نداشتی تابلو شد. نه عزیزم، نه داشتیم بابا ما چند تا مهمون. داشتی؟ آره آخه بستگی داره سن بالا رو از چه سنی ببینی. از 60 سال به بالا رو میگم سمبالا. ببین تو در مورد بحث مرد سالاری که گفتی یه چیزی گفتی وسواس بی‌نقص بودن. هیچکی نمیپذیره که بی‌نقصه، حتی زیباترین ها. بنابراین اونا دنبال این نیستن که بی‌نقص باشن، اونا دنبال اینن که مشت نخورن. وقتی تو تصویرت میاد در معرض دید باور یعنی تخریب جدی میشی. میگی اکی کامنت عمومی یه رهگذر آره. حرفش میگه تاثیر داره. آره تاثیر داره. دارم بهت میگم من شب خوابم نمیبرد چون من گفتن شبیه قورباغه‌ای. آره تاثیر داره. خواستم بگن شبیه قورباغه، مگه شبیه قورباغه‌ای؟ نه ولی مثلا یه چیزی بوده که تو مدرسه‌ام بهم میگفتن. آها دست تریگر یه گذاشته روی چیز. تروما. آره بهت گفتن وقتی تو مثلا داری یه چیزی گذری طرف میگه میشنوی و میخونی اثر روت نداره، ولی ممکنه یه جا انگشتشو بذاره رو اونجایی که تو زخم داری نسبت بهش و فشار بده و بچرخونه. یه بار من شروع کردم با یکی بحث کردن، مثلا حرفش این بود که به خدا حجاب نعمت برای شماها، نمیدونم همون حجاب کنین زیباترین، از این حرفا. گفتم که اولا من مگه زیبایی به کسی بدهکارم؟ من یه آدمم که دارم مثلا تولید محتوا میکنم، سالها نوشتم، کار مارکتینگ کردم، مسیرهای مختلفی رو گذروندم، الان 3 تا پادکست دارم، داره میشه 4 تا، یه استودیو دارم. چرا باید مهم باشه که من مثلا تناسب‌های صورتم به چه نحویه که آیا پوشیده بشه یا نشه؟ ولی از طرف دیگه بالاخره تو هر قدری از زیبایی رو داشته باشی یه بخشی از وجودت نسبت به بخشی از خودت ناراضیه. یه سری آدم میان با جراحی اوکیش میکنن، نسبت بهش احساس خوبی پیدا میکنن. من همچی آدمی نیستم، نمیتونم. بنابراین من میگم زنها یک فشار بیرونی دارن برای اینکه زیباتر باشن، به خاطر اینکه یه سری استاندارد وجود داره و یه سری آدم که خشم دارن وقتی میبینن تو خروجی داری، میان به وسیله اینکه تو زیبا نیستی تو رو میکوبن و میکشن پایین. و تو از رابطت طرف با خودت دیگه چجوری؟ رابطم با خودم از چه لحاظ؟ با خودت حال میکنی؟ خودتو اونجور که هستی پذیرفتی؟ چه مدلی؟ خودتو زیاد قضاوت میکنی؟ ببین بستگی داره. آره من خودم زیاد قضاوت میکنم، ولی چه مسئله اونقدر مدل ظاهری نیست. قضاوتت محاکمه گرانه است یا نیست؟ میدونی چرا این رو دارم میپرسم؟ شاید مسئله رابطه با خوده. من نزدیک 250 کیلو هم بودم، رابطم با خودم همون اندازه بود که وقتی که 100 کیلو بودم همون مدلی هست و بود و خواهد بود که الان 150 کیلو. تو یه سلف یک پارچه‌ای داری حتما و این یه اعتماد به نفسیه که در تو شکل گرفته، ولی ما سلف های متفاوتی داریم. تو مواجهت با خودت توی آینه، یعنی اون آدمی که با خودت خلوت میکنی یک چیزه، مواجهت وقتی در معرض دید قرار میگیری با خودت یه چیز دیگه است. وقتی توی یه رابطه عاطفی هستی یه چیز دیگه است. ممکنه تو زحمت کشیده باشی اینو یک پارچه کرده باشی، خب ولی لزوما برای همه اینطوری نیست. به نظر من بالانسشون متفاوته. خود من مواجهه شخصیم با خودم اینطوریه که یه خود کجدار و مریض با خودم رفتار میکنم. از طرفی محدودیتامو میبینم، از طرف دیگه پیشرفتامو میبینم. یه زمانی شاید میتونستم بگم سندروم ایمپاستر داشتم، خب ولی الان انقدر رو خودم کار کردم که اینطوریم. ببین تو یه سری ظرفیت‌ها داری، یه سری محدودیت‌ها داری و برآیند کلیت خوبه، دمت گرم. اما چطوری داری میگی من کانتنت ازم وایرال شد، فوش شنیدم، ترسم و نگرانیم کم شد؟ این همون اماییه که الان میخواستم بگم. وقتی بارها و بارها فوش میخوری، بد و بیراه میشنوی، عادی میشه برات این موضوع. و من اینو یه رشد میدونم که توی ویدیو کست شدن کشو برای من حاصل شده. من داره برام عادی میشه که دیگران قضاوتم کنن. یعنی خودت رو دیدن، حتی با بعضی از آدم با صدای خودشون مشکل دارن. من خودم همینطوری بودم. صدای خودت رو شنیدن برات دیگه عادی میشه. آفرین. این همون اثر مواجهه‌ایه که ما اول صحبتشو کردیم. یعنی تو تصویرت توی دوربین هم برات آشنا میشه.
این یه بخش قضیه است. یه بخش دیگه قضیه اینه که اون ضربه ها و لگدایی که میخوری برات بی اهمیت میشه. چون انقدر زیاد میشه که تو میگی خب یه سری آدم بیکارن که فقط میخوان یه چیزی بگن و رد شن. چرا من خودمو درگیرش کنم؟ و بعد یه مسئله دیگه وجود داره. یواش یواش وقتی میای جلوی دوربین رشدت بیشتر میشه. من توی همین چند تا اپیزودی که از فصل 4 اومدم جلوی دوربین، توی همین شاید 1 ماه 1 ماه و نیم گذشته 12 کار رفت روی پیج اینستاگرامم. فکر کنی علتش همین بوده؟ جلوی ببین دوربین قطعاً اومده؟ مؤثره، به خاطر اینکه اولا خب بازخوردایی که میگیرم نشون میده این قضیه رو. یعنی شاید از هر یه دونه فوشی که میاد 10 تا تحسین هست. خب از طرف دیگه اون آدما وقتی چهره میبینن و 2 تا چهره میبینن که سویچ میشه بینشون، به نظر من قلاب اون ویدیو بیشتر گیر میکنه و یوتیوب منم مانیتایز شد تو این مدت. من اینطوری میبینم که تغییر مدل برنامه سازی اتفاق افتاده. قطعاً اینم تو وقتی هست. پشت دوربین هستی و صدات داره پخش میشه و خودت رو نشون نمیده، تو ناخودآگاه آدم‌ها اعتراف اجباریای 20 و 30 میشه. اوه به این فکر نکرده بودم. تو ناخودآگاهش وصل میشه به یه محتوایی که صدای یک آدمی رو از پشت دوربین میشنیده و الان که تو اومدی جلوی دوربین داری نشون میدی که ببین من آدم واقعی‌ام. ولی من همیشه بهت میگفتم باید بیای جلوی آره دوربین. میگفتی ولی نمیگفتی چرا. آره میفهم چی میگی. حرفم این بود وقتی که من اون تفاوت رو دارم میبینم و تأثیرش رو توی رشد کار خودم دارم میبینم، میگم اینا فوششونو بدن، بد و بیراشونو بگن، قضاوتشونو بکن، کار من داره رشد میکنه و اثرش رو دارم میبینم. اون عدده که من میبینم توی این سایتم که داره میره بالا، اون بازخورد مثبتا، اون آدمایی که دیگه بعد از جلو دوربین اومدن من میان دایرکتم و منو صدا میکنن سحر و شروع میکنن با من ارتباط شخصی گرفتن، برای من مهمتر و حساس تره یا اون 4 نفری که گذری اومدم تو اکسپلورشون و حالا یه فوشی میدن و رد میشن. قطعاً مورد اول. یه چیزی که آدم‌ها در مواجهه با کامنت‌های نفرت آور و نفرت انگیز و از اونور منفی فراموش میکنن، مخصوصا وقتی که محتواشون تو اکسپلور میره، اینه که اینا مخاطب گذریه. یه آدمی تو خیابون داری رد میشی، یکی بیاد ناقافل بزنه زیر گوشه، چه حسی داری؟ خب اول شوک میشی، اذیت میشی، بعد که یه ذره بگذره خب یه دیوانه‌ای بود اومد زد رفت دیگه. چرا ولی اینقدر ما غلیظش میکنی؟ ما زنای ایرانی همه این تجربه رو داریم. از شاید 12-13 سالگی که میایم تو خیابون مدام متلک میشنویم نسبت به ظاهرمون، نسبت به ابعاد جنسی به انداممون، دائم خشونت کلامی میبینیم و یه جایی به بعد دیگه اینجوری که 3 تا 5 دقیقه اعصابت خورده بعدم یادت میره، چون دیگه انقدر تکرار شده که دیگه نمیتونه اونطور که تو بچگی حال تو رو بد میکرد الان رو تاثیر بذاره. زن بالغی شدی که بارها و بارها و بارها چنین مواجهه‌ای داشتی. نه فقط زن و مرد نیست دیگه، دارم میبینم که برای همه ممکنه پیش بیاد دیگه. اگر یادشون بمونه که این گذریه و مخاطب ثابت نیست و از روی شناخت تو این حرف رو نمیزنه، یهویی ظاهر شده، مواجه شده با محتوای تو، به قول تو کسی هم نگفته حتما همه آدما باید سالم باشن دیگه. ممکنه بیماری داشته باشه که میخواد در اون لحظه فقط صرفا خودش رو تخلیه کنه، تخلیه هیجانی کنه. داره یه حرفی رو میزنه، تو نباید خیلی جدی بگیری. یه واحد درسی داشتیم توی دانشگاه به اسم تکنولوژی‌های نوین ارتباطی، یه همچین چیزی. استاد یه حرف جالبی میزد، میگفت یه مسئله‌ای که تو سوشال مدیا اتفاق میفته اظهار بی‌پرده در پرده گمیه، به خاطر اینکه اون آدم هزینه‌ای نمیده بابت اون تخلیه هیجانی و تخلیه خشم و فکر میکنه که داره به تو هزینه وارد میکنه. یه محتوایی علی بندری داره تو یوتیوبش در مورد اینکه با کامنت های منفی چطور برخورد کنیم و یه حرف جالبی زد توی این ویدیو. گفتش که ببین اون آدمی که میاد به تو هیت میده، نفرت پراکنی میکنه، اصلا مخاطب تو نیست. چرا تو انرژی تو صرف اون کنی؟ تو خیلی کار داری. و این حرفش واقعا برای من یه آب رو آتیش بود. ببین نمیگم من اذیت نمیشم وقتی چنین چیزایی راجع به ظاهرم میگن
اثرشو داره از دست میده یواش یواش. تو مدل ارتباط گرفتن با مهمونا یه اشاره داشتی که یکی از مهمونا حالا به خاطر حجاب آرشیو کرد و این داستانا، ولی تو 2 تا فصل اولم داری میبینی تعداد خانوم‌ها از آقایون کمتره. قصه‌ش چیه؟ به عنوان یه میزبان خانم با خانوما نمیتونی یا کمتر و سخت‌تر میتونی ارتباط بگیری؟ ببین من اینو ضعف شخصی خودم نمیبینم. به خاطر اینکه چرا من دوستهای خانوم زیادی دارم، با خانومهای مختلفی توی مسیر همین دعوت کردن ارتباط گرفتم که نیومدن کشو، ولی تبدیل به دوستها و ذخایر اجتماعی من شدن. ببین من گفتم بهت از سمت میهمان کشو روی ترس سواره. راستشو بخوای خانوما بیشتر میترسن اون چیزایی که کنار گذاشتن و ابراز کنن. تو با نمیدونم خانومای چرا. معمولی که نمیری به عنوان مهمان مواجه بشی، تو آدم‌هایی که دستاوردی داشتن، خروجی بله. داشتن، آدمای مؤلف. خروجی که تاثیرگذار بوده، یعنی حتی هر کسی هم که خروجی داشته مد نظر تو نیست. بله. خب طرف از یه میزان اعتماد به نفس و عزت نفس رد شده، دستاورد داشته. ببین یه چیز نسبیه دیگه. شاید نمیدونم مسئله این باشه که این آدما نگران قضاوت شدنن و نگرانیشون شاید از مردها بیشتر باشه. مثال میگم. مورد داشتیم که یه خانم نویسنده داستانهای اروتیک نوشته بوده. میگه خب من چجوری بیام اینا رو بخونم؟ در حالی که تو مهمونای کشو چندین آقایی داشتیم که محتوای اروتیک خوندن یا ازشون شنیدیم. چه اتفاقی افتاد؟ هیچ اتفاقی نیفتاد. ولی آیا اون خانومم بیاد بخونه اتفاقی نمیفته؟ یه زن شرم زن بودن داره؟ شرم زن بودن نداره به نظر من. نگرانی از قضاوت اجتماع داره. نگرانی از رد شدن از تابوها داره. تابوها برای ما معناش متفاوته. مثلا مورد داشتیم که مهمون من راجع به یه موضوع جنسی داشته صحبت میکرده و من بدون شرم ولی به صورت عادی باهاش مکالمه رو ادامه دادم. یا همین موردی که مثلا توی اپیزود آقای مهدی فرجی شعر اروتیک خوندن. چند تا دایرکت من داشتم که فحشای جنسی غلیظ به من داده بودن که تو چه جور زنی هستی که نشستی داری چنین مکالمه‌ای می‌کنی. خانم بودن یا آقا؟ آقا بودن. من چه جور زنی هستم؟ من یک زنی هم که روابط اجتماعی عادی شکل میدم. ولی تو مدام توی این مسیر از خودت میپرسی من چه جور زنی هستم و باید به یه جایی از یک پارچگی شخصیت برسی که این دایرکت‌ها، این کامنت‌ها بهت جواب این سوال رو نده که من چه جور زنی هستم. یعنی باید انقدر توی هسته مرکزی خودت سخت باشی که تأثیر نگیری از اینا که فکر الان کنی سخت شدی که حاضر شدی بیای جلوی دوربین؟ قطعاً سخت‌تر از پارسالم که داشتم فصل 3 رو شروع می‌کردم. چی تغییر کرد؟ مواجهه با بازخوردها. یه مسیری هست داری طی می‌کنی تا برسی که پای دوربین بیای، جلوی دوربین بشینی که حالا محتوایی منتشر بشه، بازخورد بگیره و ببینی اونقدر هم که میترسیدی درد نداره. ببین قضاوت‌ها فقط در مورد ظاهر که نیست، در مورد لحنت هست، خندت هست، مسیر گفتگوت هست، توانایی گفتگوت هست. فرقی نداره. راجع به هر چیزی بازخورد منفی بگیری وقتی از یه حدی میگذره دیگه عادی میشه برات. مثلا میگم اولین ویدیوی من که میلیونی شد ویدیویی بود که مال اپیزود آقای ساداتیان بود. در مورد پشت صحنه. آره در مورد پشت صحنه متر 6.5 بود که ساقی آوردن سر صحنه. بله. خب تایتل بحث اینه که سر صحنه رسمی فیلمبرداری ساقی آوردن. این یه تضاد ایجاد میکنه. مثلا اینم من تو پرانتز بگم صحنه‌هایی که کارتون خوابا جمع شده بودن تو بازداشتگاه بودن چون از نابازیگر از کارتون خوابای واقعی استفاده کرده بودن برای اینکه بتونن کنترلشون کنن، ساقی آورده بودن که مخدر اونا رو بدن آروم بگیرن که اصلا صحنه فیلمبرداری رو به هم نزن. بله. و یه چیز عجیبی داشت توصیف میکرد آقای ساداتیان که اینا مثلا ناهارشون رو خوردن روز اول و در رو شکستن بعدش. خب نیاز به مواد مخدر داشتن. ولی من سر این که این تضاد رو وقتی نگاه میکنی صحنه رسمی فیلمبرداری با اون همه پلیس و نظارت و چیزایی که قبلش توصیف کرده بود آقای ساداتیان در مقابل ساقی آوردن به صورت رسمی قرار میگیره، من خندم گرفت و خب بعدن راستش رو بخوای خودم خیلی اصلاح کردم سر این که من
به این غلظت واکنش نشون ندم. ولی قش کردم از خنده که مگه میشه ساقی بیارین سر صحنه. و این محتوا رو که گذاشتم میلیونی شد. چرا میلیونی شد؟ از یه ور خب ملت میخندیدن، از یه ور زیرش قیمت مواد با هم رد و بدل میکردن به خاطر اینکه آقای ساداتیان گفته بود این بخشش خیلی هزینه نداشت. و از طرف دیگه داشتن به خنده من فحش میدادن و نفرین میکردن که ایشالله سر خودت بیاد، میافتی تو جوب، نمیدونم اینجوری میشه. این یه بخشش بود، اینا خوباش بود. یه بخش دیگه فحشای جنسی غلیظ میدادن. آره، به خاطر اینکه خندیده بودن و احساس کرده بودن دارم اعتیاد رو مسخره میکنم. و خب من راستشو بخوای یه خود روی واکنشام بعد از این کار کردم. نمیگم که من بی‌نقص بودم، ولی خب نگرفته بودن موضوع خنده من و مردم، به خاطر اینکه داشتن یه برشی از گفتگو رو میدیدن دیگه. من مریض شدم بعد این ویدیو. اسپاسم شدید عضلانی گرفتم و در حدی باید مثلا رفتم بیمارستان، شل کننده عضلات زدم و اینطوری بودم که وای الان چه اتفاق وحشتناکی افتاد. بعد که یه ذره فاصله گرفتم، اتفاق خاصی نیفتاد. یه سری آدم رد شدن، یه فوشی دادن، منم همه رو دیلیت کردم. اولی بود؟ دیگه آره اولی بود که وایرال میشد اصلا. شاید حتی مثلا بیشترین ویویی که من اون موقع خورده بودم 100K 200K اینجورا بود. خیلی شوکه کننده بود برام. خیلی آدم‌ها دوست دارن برن اکسپلور، ولی نمیدونن چه تجربه عجیبیه. آره، ولی عادی شد برام راستشو بخوای. یکی از چیزایی که به من کمک کرد الان تو این فصل بیام جلوی دوربین همین ویدیو بود. به خاطر اینکه دیدم اینا چاقو نبودن، یه سری کامنت بودن که دیلیت کردم. درسته راجب ظاهرم نبود، ولی راجب خندم بود، راجب طرز گفتگوم بود. شاید حتی اونایی که مؤدبانه گفته بودن حقم داشتن. شاید من باید ریاکشن بهتری نشون میدادم، ولی به هر حال به من کمک کرد. من چند تا زاویه اومدم ورود کردم به مسئله. از هر دری که میریم میبینم باز برمیگرده به بازخورد گرفتن، قضاوت شدن. فقط همینه؟ یعنی آدم‌ها به خاطر اینکه ترس قضاوت شدن دارن حاضر نیستن بیان جلوی دوربین، حاضر نیستن نقش میزبان رو بپذیرن؟ به نظرت همین چیز کمیه؟ من از زاویه دید خودم همینه برام. از دید من چیز خاصی نیست. ولی فکر کنم روی رابطه خودت با خودت بیشتر، یا حتی تصویری که خودت داری، یا حتی تصویری که میخوای از خودت به دیگران نشون بدی. تو تصویر واقعیت با تصویری که داری از خودت پروژکت میکنی نزدیکتر به هم باشه، ترست کمتر میشه از اینکه چیزی که دارن میبینن حتی نقد کنن. میاد میگه اصلا چاقی. خب هستم دیگه. نه واقعا هستم. نه خب هستم نیست، واقعا خب هستم. دروغی که نمیگه. داره میاد میگه چاقی. خب من چاقم. حالا اگر این چاقیه اذیتت میکرد چی؟ برات همینقدر راحت بود؟ چاقیه اذیتم هم میکرده، ولی باهاش دیل کردم دیگه. به لحاظ هویتی میگم، نه به لحاظ اینکه الان مثلا راه رفتنت سخت میشه. نه منم همونو دارم میگم. خودم رفتم رابطمو باهاش تغییر دادم. ببین به نظر من یه زمانی میبره و یه تجربه‌ای میخواد. تو آدمی بودی همیشه که توی اجتماع رفت و آمد داشتی، روابط کاری متعددی داشتی. بابا من میبینم تو چقدر آدم میشناسی، یعنی هر کیو مثلا من میرم فالو کنم میبینم تو فالوش داری، بعد ارجاع میدم بهت میگه آره بابا من رفیقم از 20 سال پیش. خب وقتی تو چنین تجربه‌ای داری، تجربه زیسته گسترده و پررنگی داری، طبیعتاً کنار اومدی با این موضوع. این مثل یه عضله است، باید ورزیده بشه. مثلا اولین باری که من رفتم یه ایونت رو اجرا کردم خیلی متفاوت بود برام با این باری که با هم دیگه ایونت کارت صدا رو اجرا کردیم. خب من یه ذره ورزیده تر شدم توی این موضوع دیگه. تجربه چندممه. این ورزیدگی مسئله است که تو این قضاوت ها رو بتونی هضم کنی. اجرا نکنی، تا وقتی که سمت انجام دادن کاری نری، سمت تجربه کردنش نری، که ورزیده نمیشه. الان ما مسئله‌مون اینه که آدم‌ها تو نقطه شروع حاضر نیستن برن اون کار رو انجام بدن، به خاطر ترسایی که دارن، به خاطر نگرانیایی که دارن، به خاطر نواقصی که دارن، کمبودایی که توی خودشون احساس میکنن، تروماهایی که دارن. ببین تو اول صحبت از من پرسیدی این مسیر چطوری اتفاق افتاد. مسیر چی بود؟ پادکستری بودم که فقط صدا ازم منتشر میشد. پادکستری بودم که فضایی که آماده کرده بودم برای میهمانم و خود میهمانم دیده میشد، من دیده نمیشدم. و بعد اومدم جلوی تصویر.
این به نظر من پروسه ورزیدگی بود برای من. ممکنه آدمای دیگه پروسه دیگه‌ای داشته باشن، ولی برای من همون اولین باری که صدای خودم رو تو اپیزود 1 شنیدم اینجوری بود که می‌خواستم موهامو بکنم. الان اولین اپیزودی که توی فصل 4 تصویر خودم رو دیدم می‌خواستم موهای خودم رو بکنم، ولی تحملش کردم، تاب آوردمش. و به نظر من این مسیر بین تاب آوردنه و ورزیده شدنه اون مسیری که به تو شجاعت میده توی مدل محتوات لول آپ کنی. ولی یه مسئله دیگه هم هست. تو راجع به آدمای دیگه داری میپرسی الان، ولی اولش در مورد مسیر خودم پرسیدی. آدمای دیگه میتونن مسائل دیگه‌ای هم داشته باشن، یعنی ما نمیخوایم انحراف شناختی پیدا بکنیم که فقط فوکوس کنیم روی اون چیزایی که دلایل منه برای این مسئله. یه مسئله مهم برای تبدیل شدن به ویدیوکست اینه که خب تو هزینه زیادی بهت تحمیل میشه وقتی پادکست رو تبدیل به ویدیوکست میکنی. درسته انتخاب اول من این بود که خودم جلوی دوربین نیام، ولی اساساً تصویری کردن پادکست هزینه زیادی داره و زمان بیشتری از تو میگیره. خود من اپیزودایی که صوتی ضبط میکردم 1.5 ساعت جمع میشد، ولی اپیزودهای تصویری زیر 3 ساعت جمع نمیشه. آدمایی که دارن شغلشون رو در کنار پادکست ادامه میدن و فول تایم پادکستر نیستن و آدمایی که بودجه محدودی دارن برای ساختن پادکستشون و پادکست براشون همون توی کمد ضبط کردن با یه دونه میکروفون یقه‌ایه، خب اینا تصویری کردنش براشون فاصله زیادی داره با اون مسیری که دارن میرن. علاوه بر این که من نمیدونم چرا حسین ما حتی پادکستر زنم به نظر من کمتر از پادکستر مرد داریم. خودت این چیزو حس کردی؟ این موضوع رو حس کردی؟ اصلا ما برای همین رویداد روز جهانی پادکست می‌خواستیم پادکستر خانم دعوت کنیم، می‌دیدیم که دستمون خیلی باز نیست. بله. به نظر تو چرا اینطوریه؟ حرفی اون موقع هم زدم خوشتم نیومد. محصول میدونن خانم خودشونو. محصولی که باید بی‌نقص باشه. خیلی تنده این حرفت. آخه پادکستر بودن که انقدر مسئله نیست که بخوای نه بحث صدای، نه بحث صدای، بحث ارائه است. ببین پادکست محصول ساده‌ایه وقتی فقط صوتیه. تو مثلا در مورد مردا اینو میگی کمالگرایی، بعد در مورد زنا میگی خودشونو محصول میدونن. من هیچ وقت در مورد مردا نگفتم کمالگرایی. میگم چی میگی بهش؟ سوالم اینه ازت. اونم میگم محصول دونستم. بارها در مورد فشارهایی که حتی مردا جامعه داره براشون به وجود میاره و رو دوش خودشون احساس میکنن گپ زدم. اینم از اون جنس میبینمش. یه مرد مختص زنها نیست این که خودشون رو محصول میدونن. یعنی نه ببین بذار یه چیزی بگم. هر چقدر داریم جلوتر میریم چون تاثیر شبکه‌های اجتماعی سوشال مدیا داره جدی‌تر میشه توی روزمرمون، آدم‌ها هی دارن فاصله میندازن بین خود واقعیشون با خود منعکس شدهشون توی شبکه‌های اجتماعی. اصلا من چرا خودت حالا یه اشاره‌ای داشتی توی مدل میزبانی من با یه سری از مهمونام هی قطعشون میکنن چون نشسته داره حرف نمایشی میزنه شو میکنه. خب من اونا رو تو تدوین در میارم. نه ببین آخه تکنیک دیگه. من تکنیکی که دارم انجام میدم اینه که بیام در لحظه کاری کنم که گفتگو واقعیشه، به جای اینکه سوال جدی که دارم رو طرف داره تفره میره از جواب دادن حذف کنم، بیام تلاشم رو کنم جواب واقعی ازش بگیرم. ربطی به جنسیت نداره، جفتشه و بسته با آدمش متفاوته دیگه. من چیزی که تجربه کردم احساس کردم، ببین آقا من از همه مهمونام دارم بازخورد میگیرم قبل از انتشار، کجا رو حذف کنیم، چقدر حذف کنیم، این بخش. تا حالا فقط 1-2 تا از مهمونهای آقامون توی حذف کردن بخشهایی از گفتگوشون توی نسخه‌ای که خود ما مثلا 30-40% رو حذف کردیم، توی نسخه‌ای که ما تایید کردیم برگشتن به خاطر زیبایی بصری یه تیکه رو حذف کردن. اینجا نمیدونم این مدلی بود دوربین رو عوض کنید، اینجا فلان بود. ولی خانوما نمیگم اکثرشون نسبت به آقایون خیلی پرتکرارتر بوده. حالا تو نسبت مهمونای خانم و آقا چطوریه؟ 2-1. 2 تا آقا 1 دونه خانم. بله. خب پس تقریبا میشه گفت آمار 2 برابر میشه وقتی باشه. که نه منظورم اینه که اتفاقا همین که خانم ها کمتره و باز بیشتر بازخورد میدن خودش 2 برابر میکنه. اون قسمتی که گفتی
آدما کاراکتری که توی سوشال مدیا از خودشون نشون میدن اسپلیت شده از اون چیزی که واقعا هستن، جدا شده. این برای من تازه قابل پذیرشه. یعنی ما داریم به جای اینکه به جنسیت نگاه بکنیم، داریم به یه المان بیرونی نگاه میکنیم که سوشال مدیا و تصویری باشه که ما میخوایم از خودمون نشون بدیم. حالا یه سوال، به نظر تو وقتی میریم مثلا پیج اینفلوئنسرها رو نگاه میکنیم، زنها بیشتر نسبت به ظاهرشون هیت میگیرن یا مردها؟ من این کارو کردم. خانوما بیشتر هیت میگیرن، حتی زیباترین خانوما. یه بخشی از اون کامنت نفرت اون جنسی که فکر میکنم از سر بغضه. یعنی طرف مخصوصا برای خانمای زیباتر عمدن میاد و یه حرفی رو میزنه برای اینکه بچزونش. ما یه سری شاید پیش‌فرض‌های ذهنی داریم. حالا نمیتونیم لزوما با جامعه آماری من یا تو به این نتیجه برسیم که واقعا چنین چیزی هست یا ما نه. اینجا نشستیم داریم در مورد تجربیاتمون صحبت میکنیم. نمیگیم که نسخه بپیچیم برای همه آدما. هم یه تجربیاتی داشتیم، هم در مواجهه با اون تجربیات از یه فیلتری رد شده، یه درک و دریافت و یه تحلیلی داریم نسبت به مسائل، داریم در مورد اونا صحبت میکنیم. میگم تجربه شخصی من توی کشو اینه که من مواجهم با اون آدم متفاوت نیست، ولی بازخوردم متفاوته. برای همین فکر میکنم چیزی رو در طرف مقابلم روشن میکنم، باعث میشه اون احساس امنیته که باید به وجود بیاد برای باز کردن کشو اتفاق نیفته. شاید تفاوت مسیر من و تو در اینه که تو سرک نمیکشی توی لایه‌های پنهانی که میکشی. الان کدوم لایه‌های من سرک کشیدی؟ ببین توی اون تمامش کنجکاویه، داری توی ذهن طرف مرور میکنی. ولی اون شاید اون آدم عامدانه چیزی رو پنهان نکرده که تو بری سراغش. من تو مسیر گفتگوهای تو اینو دیدم. آدمه رو به یه جایی میرسونی که به یک خودآگاهی یه بحثی آفرین، میخواستم دارم همینو بگم. ولی اون که به خودآگاهی میرسه معنیش اینه که ناخودآگاه اون چیزو پنهان کرده بوده، نه عامدانه. من اون سراغ اون چیزایی میرم تو کشو که اون آدم عامدانه پنهان کرده و این یه گاردی ایجاد میکنه ناخودآگاه. ببین خیلی از مهمونای من وقتی تو ببین یه تفاوتی که داره، تو داری در مورد یه محصول صحبت میکنی که نقطه پایانش رو گذاشته و بعد به جای انتشار انداختش ته کشو، آرشیوش کرده. ولی کاری که من دارم تلاش میکنم بتونم انجام بدم اینه که برم سراغ لایه‌های عمیق اون آدمی که از دید من داره کار خلاق انجام میده، با کنجکاوی، با پرسجو کردن متوجه بشم اون احساس نیاز اولیه‌ای که باهاش رفته سمت خلق کردن چیه. تو با خروجی کار داری، من با پشت خروجی. دقیقاً همینه. ببین من حتی الان که اومدم جلوی دوربین، لباس پوشیدنم و سبک مثلا وینتجی خود انتخاب کردم. چرا؟ چون معطوف به گذشته است. دقیقاً کوزی کورنر معطوف به آینده است. یعنی اینکه این آدمه مسیر پیشرویش چیه؟ تا اینجا چطور پیش رفته، از حالا به بعد چطور میخواد پیش بره؟ مسیر خلاقیتش چطوره؟ ولی توی کشو من میگم که آقا چیا رو پشت سر گذاشتی؟ تو اونا تو خود واقعی تیا، بیا اونا رو بیار جلو و راجع به اون صحبت بکنی. یعنی ببین یه تفاوتی وجود داره که مرزش همون احساس امنیت است، مرزش همون ترس است. بر من این چیزی که تو داری میگی پذیرفته نیست. چون من دارم میگم آدم امروزت وابسته به دیروزت، آدم فردات هم وابسته به امروز و دیروزته. حالا دارم کنجکاوی میکنم علت خروجی‌های امروز آدم رو متوجه بشم و بتونم درکش کنم و با عینک اون دنیا رو ببینم که وقتی به این دید و نگرش رسیدم بتونم خروجی‌هاش رو متوجه بشم، درک کنم. حالا تو این مسیر سراغ فرایندم میرم، در مورد اونم کنجکاوی میکنم، در مورد تجربه زیستهاش کنجکاوی میکنم. یه آدم رو یه خروجی هم نمیبینم دیگه، دارم مجموع تجربیاتش و خروجی‌هاش و شکست‌هاش و کل مسیر رو میبینم. تفاوت این موضوع رو تو مهمونایی که ما دعوت میکنیم هم میشه دید. مثلا یه بار یکی به من میگفتش که چرا آدمایی که خیلی قدیمیان یا مثلا
تو گذشته درخشان‌تر بودن. گفتم به خاطر اینکه اون آدم یه جایی تصمیم گرفته توی مسیرش توقف ایجاد بکنه و تازه کشوش از اونجا ساخته شده. خودشو، ایده‌هاشو، آثارشو تصمیم گرفته که از دید خارج کنه. حالا لزوما همشون اینطوری نیستن ولی خیلی هاشون این مسیر رو رفتن که قدیم آدمای معروفتری بودن تا الان و قصه هایی که دارن برای من میگن قصه هایی که بیشتر معطوف به گذشتهشونه. و خب ببین کشو یه چیزیه که تو پشت سر گذاشتی دیگه. من خیلی برام مسئله نیستش که این آدم از این به بعد میخواد چی کار کنه. مسئله برای من قصه هاشه. ولی مهمونایی که تو دعوت میکنی خیلی وقتا آدمای پیشرویی هن. حتی مثلا لاین محتوای زیتاکو که باز کردی آدمایی هن که همین الان پیشروترین ها توی محتوان. و من نگاه تو رو میفهمم که چرا چنین مدلی توی دعوتت داری. چرا چنین مدلی داره؟ به خاطر اینکه داری یه مسیری رو رصد میکنی به نظر من توی مسیر رشد و خلق محتوا و در واقع باکس های اقتصادی که رو به رشدن و این نگاه جامع تو رو میفهمم به مسئله رشد. درست گفتم؟ نه خب بگو تو چیه نگاهت؟ من کنجکاوی میکنم که با کنجکاوی کردنه ایده بدم به یه سری آدم. حالا یه بخشیش میتونه ایده دادن توی اجرا کردن و شروع کردن و مثل این گفتگویی که الان داشتیم که دغدغه‌م اینه که چرا خانوم‌ها شروع نمی‌کنن ببینن شاید نگاه تغییر پیدا کنه. یه بخشیش اینه که توی فراینده رو دستکاری کنن و تغییر بدن، نه لزوماً بهترش کنن، تغییرش بدن. چرا میخوای چنین اثری بذاری؟ تو یکی اپیزود خاطرم نی کجا بود تعریف کردم دیگه. تمدن‌های بزرگ تو گذشته 2 ابزار داشتن که باهاش پایدار میموندن. یکی تکنولوژی بوده، یکی خلاقیت بوده. حالا تو این 300 سال اخیر ما لحاظ تکنولوژیک دیگه پیشرو نیستیم. دیگه اگر اون زمان صادر کننده تفکر بودیم، صادر کننده 1000 تا چیز دیگه ای بودیم، اون جایگاه رو نداریم و مصرف کننده صرف هستیم. ولی شاید بشه تمرکز رو بچرخونیم روی خلاقیت و کمک کنیم خلاقیت رشد پیدا کنه، جنسش تغییر کنه، خلاقیت وصل بشه به ریشه هامون تا بتونیم از در خلاقیت ورود کنیم و خودمون رو نگه داریم و حتی پیش ببریم. پس حرفم بیراه نبود که یه نگاهی به رشد در جنبه عمومیش داری. آره، تو تمرکزت بیشتر روی مسائلی که آماده منفجر شدن بود، ولی من خیلی ریشه‌ای تر و عمیق‌تر دارم بهش نگاه میکنم. ببین من یه هدف دیگه هم دارم. به نظر من آدما حیفن. یعنی آدمی که مؤلفه حیفه که جنبه‌های زیادی ازش دیده نشه و قصه‌اش شنیده نشه. یکم نگاه مستند کردن دارم انگار. علاوه بر علاقه‌ای که به بحث آرشیو دارم و تو میدونی اینو، خیلی برام مهمه که این آدما یه رکوردی ازشون باشه که عمیق‌تر از اون چیزی که به همه همیشه نشون دادن باهاشون صحبت بشه و از خودشون بگن. خیلی برای من شکلش شخصی تره. تو داری مثلا یه نگاه ملی میدی. برای من این شکلیه نه لزوما. ببین من چون فقط صرفاً مخاطبه رو فارسی زبون‌ها یا ایرانی‌ها نمی‌بینم دیگه. الان نگاه این مدلیه، ولی در آینده که گسترده تر بشه، قدرتش بیشتر بشه. آخه در مورد یه مایی صحبت کردی که صادر کننده تکنولوژی بوده و الان صرفاً وارد کننده است. این ماه بالاخره یه مرزی داره دیگه. آره. میخوام بگم تو نگاهت عمومیه، منفعت عمومی برای این قضیه میبینی. من اینطوریم که این یه دونه آدم حیفه. همه این یه دونه ها حیفن. چرا؟ چون اینا زحمت کشیدن، اینا برآیند اجتماع خودشونن و اینا قصه دارن. یعنی در واقع کشو از عشق من به قصه میاد. خودت میدونی من داستان مینویسم. من میخوام این قصه ها بمونه و یه جایی ثبت بشه. شاید هیچ اثر ملی نداشته باشه. شاید هم آدما همونطوری که به من بازخورد میدن از شنیدن خیلی از این قصه ها تصمیم بگیرن مسیر زندگیشون رو عوض کنن. خیلی این بازخورد رو من داشتم. مثلا در مورد اپیزود همین آقای یاغی تبار که صحبتشو کردیم،
بارها چنین بازخوردی به من دادن که این اپیزود مسیر زندگی منو عوض کرد. اگر این همچین اتفاقی بیفته که چه خوب. ولی من خیلی دلم میخواد یه زمانی اگر آقای یاغی تباری نبود، سحر نحوی نبود، این گفتگو شنیده بشه و اگه قصه این آدم که فلان شعر رو گفته، فلان آهنگساز بر روش آهنگ ساخته و فلان خواننده شعرشو خونده، این بوده. این قصه برای من اصله و قصه یه چیزی معطوف به گذشته است. قصه آدما رو میتونستی توی مدیومای دیگه هم ثبت کنی، منتشر کنی. چرا پادکست؟ ببین قصه من با پادکست اونجایی شروع شد که سال 88 یه کلاسی داشتیم با دکتر مسعود کوثری و این بنده خدا بودم فرهنگ عامه بود چی بود یا همون تکنولوژی‌های نوین ارتباطی بود. اومد یه سری سرفصلی به ما داد که به بهانه این کلاس دوست داشت که به ما تدریس کنه. یکیش مثلا تأثیر موسیقی در فرهنگ عامه بود، یکیش هم پادکست بود و یه جزوه بهمون داد، یه جزوه‌ای که خودش نوشته بود و جمع کرده بود. هیچ چیز مدونی براش وجود نداشت. و ما اینطوری بودیم که چه جالب، یه رسانه‌ای که میتونه مال خودمون باشه. چون وقتی که من رفتم رشته علوم ارتباطات تو دانشکده علوم اجتماعی خوندم این شکلی بودم که چی پیش خودم فکر می‌کردم. رسانه چیزی نیست که دست من بده کسی، اونم با ارزش‌های شخصی من، نگاه شخصی من. و بعد یه جایی بهم نشون دادن غیر از حالا وبلاگ که از نوجوانی می‌نوشتیم و خب اونطور مخاطبش عام نبود. یه سری آدم خاص بودن میرفتن زیر وبلاگ‌های همدیگه چیزی می‌نوشتن و میومدن. برای من این شکلی بود که پس منم میتونم یه رسانه داشته باشم و از همونجا کاشته شد تو ذهن من که اینجا میتونه جای شخصی من باشه. اون عشقی که به رسانه داشتم و به خاطرش رفتم رشته علوم ارتباطات خوندم میتونه اینجا متجلی بشه. تو ذهن من موند ولی کاری براش نکردم چون توی داستان‌های شخصی خودم بودم و حالا مسیرهای شغلی دیگه‌ای رو در پیش گرفتم. بیشتر محتوا نویسی می‌کردم اون موقع. و 88 میشه 2009. پادکست 2013 لحاظ جهانی خیلی سر صدا کرد. آره خیلی تازه بود. آدم جذاب جالبی بود. آره من اصلا پیشنهاد میکنم کتابای دکتر مسعود کوثری رو آدما برن پیگیری کنن. اولا خیلی نگاه جالبی به فرهنگ عامه داره، به بحث موسیقی داره و نگاهش به رسانه هم جذابیت‌های خودش رو داره. خیلی آدم پیشرویی بود واقعا. میگم اصلا خیلی محتوای یعنی اون اسم اون درس براش مهم نبود. یه محتوایی واسه دل خودش به بهانه اون درس ارائه میداد. این تو ذهن من میگم مون تا زمانی که کرونا شد. قبلش پلن مهاجرت من به خاطر کرونا به هم خورد. قبلش بیزنس من شکست خورد و شراکت من تموم شد. تقریبا میشه گفت ازدواج من تموم شد و به بنبست رسید. و من شروع کردم به شدت پادکست گوش دادن. شنیدم. آره. میرفتم توی این فضای کوچیک و خفه پشت بوم. قدم میزدم، پادکست رو میذاشتم تو گوشم فقط برای اینکه از خفگی فضای خونه فاصله بگیرم. و من شاید 1-2 سال سفت پادکست شنیدم. بعد اینطوری بودم که چرا پادکست گفتگو محور خوب نیست؟ به این فکر نکردم که شاید کلاً ژانر خوبی نیست. به نظرم اومد که خوب اجرا نشده. محبوب ترین پادکست‌های من پادکست‌های غیر گفتگو محور بود. بعد ایده کشو به ذهنم رسید و 1 سال ایده کشو تو کشو بود. نه اینکه منفعل باشم نسبت بهش، میترسیدم شروع کنم. طوری بودم که خیلی فضای ناشناخته‌ایه برای من. من بلدش نیستم. من دسترسی ندارم، کانکشن ندارم. من آدما رو نمیشناسم توی این حوزه. من مثلا توی دیجیتال مارکتینگ شروع کرده بودم به شناختن آدما، کانکشن زدن، شغل ثابتم شده بود و فضایی بود که برام آشنا بود و اینطوری بودم که من تازه رفتم تو دیجیتال مارکتینگ، من تازه رفتم توی مسیر کپی رایتینگ. نیام حالا مثلا یه کار دیگه ای رو شروع بکنم، تمرکز کنم روی کار خودم. ولی واقعیتش اینه که صدام میزد دیگه، هی از تو کشا صدام میزد. و بعد شروع کردم یه خود تمرکز کردن روی این که چطور باید اجرا کرد. یه بار گفته بودم بهت که رول مدلم اوپراست. خیلی فاصله دارم تا اوپرا، اصلا ادعایی ندارم راجع به این موضوع، ولی شروع کردم مثلا میگم گفتگوی اوپرا با مایکل جکسون رو 5 بار 6 بار دیدم. یه بار تمرکز میکردم روی این که ادا اطوارش چطوریه. یه بار تمرکز میکردم روی این که چطوری سوال میپرسه.
چقدر یه جاهای همدله، بعد یهو یه جایی که اون آدمه داره میکشه عقب، این میاد جلو و اگریسیو میشه طرز گفتگوش. شروع میکردم یادداشت برمی‌داشتم در موردش، چه سوالایی میپرسه، از چه زاویه‌ای وارد میشه، چقدر طول میکشه گفتگو، چه چیزایی رو روش بیشتر پافشاری میکنه. گفتم که حالا هرچه باد شروع کنم دیگه، با دوستای خودم شروع میکنم. فوقش خوب نیست، فوقش کسی نمیشنوه، فوقش هیچی اصلا. فکر کن یه کاری مثل بقیه کارهای خودم که توی کشو بود. اصلا ایده کشو هم چرا به ذهنم رسید؟ برای اینکه من 1-2 تا رمان تو کشو دارم. 10 داستان کوتاه تو کشو دارم، کلی شعر تو کشو دارم و در واقع از خودم شروع شد که من چه چیزهایی رو بیان نمی‌کنم، ابراز نمی‌کنم. و راستش ببین، به نظر من وقتی میان سراغ من ازم مشورت بگیرن که چه پادکستی بسازن، آدما میان میگن میخوام یه پادکست بسازم، چی بسازم؟ من اینطوریم که اصلا چطوری دلت میخواد پادکست بسازی وقتی یه ایده‌ای نداری که نسبت بهش اشتیاق داشته باشی؟ من همین الان شاید 5 یا 6 تا پادکست هست که دلم ضعف میره بسازمشون، ولی توی زمان بندیم الان نمی گنجه. شاید تا 1-2 سال دیگه بگنجه که همه اونا رو بسازم. الان نمی گنجه، ولی دلم تاپ میکنه برم بسازمشون. کشو هم برای من همین جوری بود. شروع میکردم اصلا با آدما در مورد کشوشون صحبت میکردم قبل از اینکه بخوایم بریم مصاحبه انجام بدیم. یا اصلا بگم من چنین ایده‌ای دارم برای پادکستی. به خاطر این برای من پادکست جای جذابتری شد برای شنیدن روایت آدم‌ها که من حرف زدن با آدم‌ها رو دوست دارم. تمام عشق من اینه که یه آدم عمیق پیدا بکنم، بشینم باهاش گفتگوی عمیق بکنم. و به نظر من این بهترین رسانه برای پادکست بود. من قصه اون آدمو بیام کتاب بکنم، چقدر آدم میشنون، چقدر آدم میخونن و بعد گفتگو چی میشه؟ گفتگو حذف میشه از اون داستان. و توی گفتگویی که خیلی چیزا رقم میخوره. خیلی وقتا من از نظری که در مورد اون آدم دارم برمیگردم. شاید برای خودت هم اتفاق افتاده باشه. شاید نظرت در مورد اون آدم عوض شه، رویکردت نسبت به اون آدم عوض شه. ولی وقتی یه قصه تخت داری که مثلا نوشتیش یا هرچی، خیلی ایستاست، میدونی؟ این پویا بودن پادکست برای من جذاب بود. شاید بعداً وارد به حوزه مستند هم بشم و این شاید که میگم یعنی براش برنامه دارم. یعنی از همین حالا میدونم محتواش چیه، سوژش چیه، دلیلش چیه. مثلا من دلم میخواد یه فصلنامه هایی بسازم در مورد کشوی درگذشتگان. این که میگم دلم میخواد فقط آرزو نیست، براش دارم برنامه‌ریزی میکنم، تیم جمع میکنم و این کشوی درگذشتگان پادکست کفافش نمیده. باید یه مستند برای هر آدم باشه، یه مستند پورتره باشه در مورد اون آدم. نمیگم که فقط به پادکست میخوام قناعت بکنم، ولی به نظر من سکوی شروع هم پادکست بود. ما یه بار یه دیالوگی داشتیم 3-4 ماه قبل از اینکه کارت صدا رو تولیدش رو استارت بزنیم. داشتیم در مورد این صحبت میکردیم که ویژگی مشترک پادکسترها چیه؟ خاطرت ها؟ نه. در مورد این صحبت میکردیم که بریم بشینیم با پادکسترها گپ بزنیم تو کارت صدا، ببینیم علت این که اصلا پادکستشون رو شروع کردن چی بوده. یادم اومد. داره. بریم ببینیم علت ادامه دادنشون چی هست، چه اتفاقی رو تجربه کردن که یه سریشون الان فول تایم پادکسترن. نمیدونم جواب من خاطرت هست یا نه. یه نقطه اشتراکی وجود داره برای کسایی که نه تنها صرفاً پادکسترن، که تولید محتوا دارن میکنن، خروجی دارن. حالا میخواد نویسنده باشه، بازیگر باشه، فیلمساز باشه، تولید کننده محتوا باشه، یوتیوبر باشه، پادکستر باشه. این آدم‌هایین که عشق خروجی داشتن دارن. آره. دوست دارن ثبت کنن، دوست دارن بنویسن، حرف بزنن، بسازن. یه سریشون وقتی تو میری گذشتشون رو ورق میزنی میبینی که زمانی که مدیوم وبلاگ نویسی بوده وبلاگ داشته مینوشته. زمانی که تولید محتوای صوتی ساده شده رفته سراغ پادکست. زمانی که تولید محتوای ویدئویی ارزون شده، در دسترس شده، رفته سراغ کانتنت ویدئویی.
روی یوتیوب شروع کرده فعالیت کردن، روی شبکه‌های اجتماعی شروع کرده فعالیت کردن. تو الان تو صحبتات دقیقاً به همین موضوع اشاره کردی. گفتی من وبلاگ می‌نوشتم، بعد جذب این شدم که برم دانشگاه فلان رشته رو بخونم، بعد تو مسیر افتادم، کسب و کار راه اندازی کردم، بعد کسب و کاره، ازدواجه، همه اینا هوا شد، شکست خورد، مهاجرته شکست خورد، برنامه عوض شد و اون خلق کردنه رو انداختی توی تولید پادکست. از کی دغدغه استودیو به ذهنت رسید؟ ببین قبل از اینکه سوالتو جواب بدم یه چیزی در تکمیل حرفت بگم. یه یادی کنیم از یکی از مهمونای دیگه، آقای بابک کریمی، تو مستند نصرت کریمی. آقای نصرت کریمی یه چیزی میگه تو دوران جنگ، این حرفش منو نجات داد. گفت کار کن، فیلم بساز. نذاشتن گل بکار. داره همون کارو میکنه. آره. کاکتوس داره پرورش میده اونجایی که توی این همون موضوع بخش این حرفو آره. زد. تو متعهد باشی به خلق کردن خیلی فرق میکنه تا اینکه متعهد باشی به رسانه. برای من رسانه واقعا اینقدر فرقی نمیکنه. هر جوری باشه خودمو یه جایی جا میکنم. مثلا میگم زمانی که دهه 80 من خب خیلی جدی شعر میگفتم. یه سوشال مدیایی شکل گرفته بود به اسم شعر نو. همین میرفتیم پروفایل درست میکردیم، دفتر شعرهای مختلف ایجاد میکردیم، شعرهای جدیدمون رو میذاشتیم، خیلی جدی بازخورد میگرفتیم و من همونجا سعی کردم آدما رو جمع کنم، گفتم ما یه دوره همی بذاریم. همین اتفاقی که الان در مورد پادکسترها افتاد توی اون مسیر سایت شعر نو هم افتاد و اون موقع حتی فکر میکنم انقدر فیسبوک فراگیر نشده بود و این یه سوشال مدیایی بود که من خیلی جدی توش فعالیت میکردم. نوجوان بودی که. آره و حال میداد. ارتباط برای من مهمه. اینکه محتواش چی باشه، فرمش چی باشه، نسبت به همون چیزی که اون زمانه داره به من عرضه میکنه شکل میگیره، اتفاق میفته. مثلا الان من داستان کوتاه خیلی جدی دارم مینویسم. استادم به من میگه مجموعه جمع کن. وقتش مجموعه جمع کن. باورت نمیشه 2 ماه دارم فکر میکنم آیا این که من داستانهامو بیام توی یک مجلدی قرار بدم و آدم‌ها برن از کتاب فروشی بخرن الان موضوعیتی داره یا نه؟ من اون موقعی که دارم داستانو می‌نویسم به این فکر نمی‌کنم کجا می‌خوام منتشرش کنم ولی مطمئنم اون داستان من آدمشو پیدا می‌کنه، مخاطبشو پیدا می‌کنه. با چه رسانه‌ای، از چه کانالی هنوز نمیدونم. و من متعهدم به اون خلق کردنه. در مورد اتفاقی که توی جنگ افتاد خودت شاهدش بودی. حالا شاید خیلی‌ها بدونن که نزدیک استودیو به نحوی دیگر موشک خورد و زندگی من رفت رو هوا. یه ضربه سنگین بود دیگه. 2-3 روز بعد انفجار با خودتو صحبت کردم و یه توصیه کردی که شروع کن یه کاری بکن با این وضعیت. از 1 روز قبل از انفجار من شروع کرده بودم نوعی از محتوا رو داشتم مینوشتم که صدای ذهنمو مستند کنم. اصلا نمیدونستم قراره تبدیل به چی بشه. فقط میدونستم که میخوام دقیق اون چیزی که داره توی ذهنم میگذره بدون ویرایش بنویسم روی کاغذ. توی حالا اون محتوایی که روز قبل از انفجار بود نوشته بودم که صدای هواپیما داره میاد، صداهای جدید داره میاد. و بعد 2-3 روز بعد که تو رو دیدم و گفتی شروع کن یه کاری بکن، اینطوری بودم که خب بذار من اینو ادامه بدم. اسمش هم گذاشته بودم موومان. نمیدونستم باید باش چی کار کنم، فقط میدونستم باید یه خروجی داشته باشم تا به زندگی برگردم. از همون 2-3 روز بعد شروع کردم باز به مستند کردن صدای ذهنم که تبدیل شد به 12 تا موومان که یکیش قبل از انفجار بود و روز آخر جنگ و بقیهش احوال ذهنی من بعد از انفجار بود توی بازه‌های کوتاه. خیلی دیده نشد این محتوا وقتی که منتشرش کردم. یه قاب ثابتی رو گرفتم که یه موضوع متحرک توی اون قاب هست و نریشن کردم اون چیزایی که نوشته بودم و گذاشتم اینستاگرام. راستش بخوای خیلی هم برام مطرح نبود که الان این میخواد بترکونه، این میخواد وایرال بشه. اصلا برام موضوع مهمی نبود. بیشتر یه حالت خوددرمانی بود انگار. و خب الگوریتم اینستاگرام هم سرکوبش کرد چون هم کپشنش هم ویدیو کلمه‌هایی داشتن که شانس آوردم شادوبند نشدم ولی به هر حال سرکوبش کرد. اصلا برام مهم نیست. الان خودم لذت میبرم وقتی میبینم که من یه کاری کردم اون موقعی که احساس میکردم دنیا تموم شده.
و خیلی هم از تو ممنونم که هلم دادی. یه خاصیتی برای خود آدم داره دیگه. برای من این مدلی بوده که من برای خونده شدن یا منتشر شدن یا دیده شدنه نمی نوشتم یا نمی ساختم یا خلق نمی کردم. من برای خود خلق کردنه داشتم خلق می کردم. چون تأثیری که داشته میذاشته در لحظه خلقه اتفاق می افتاده. نه خونده شدن و دیده شدن و منتشر شدنه. دقیقا یکی از دلایلی که آثار تو کشو میفته همینه. یه وقتا تو خودت وقتی که خلق اتفاق میفته اغنا میشی. دیگه نیازی نمیبینی که منتشرش کنی. یعنی بعضی آدم‌هایی که باشون صحبت کردم چنین موضعی داشتن و من کاملا درک میکنم اینو. ولی آدم دوست هم داره که اثری که داره خلق میکنه بره روی آدم‌های دیگه هم تأثیر بذاره و ایجاد ارتباط کنه. میدونی مسئله تایید شدن نیست، مسئله ایجاد ارتباطه. گفتم من برام مهمترین چیز ارتباط گرفتن با آدماست. اثری که خلق میکنم هم یه بهانه برای همین ارتباطه دیگه. مثلا در مورد موومان ها گفتم زیاد دیده نشد، ولی همونایی که دیدن خیلی ارتباط عمیقی گرفتن و اومدن دونه دونه در موردش با هم صحبت کردن. این ارتباط عمیقه برای من خیلی مهمتره تا اون چیزی که مثلا اثر انتشار بزرگ و توده‌وارش داره. میدونی؟ اصلا توده‌وار شدن محتوا، انتشار محتوا برای من جذابیت نداره. مثلا همون موقع که ما دانشجو بودیم صدا سیما میومد یه سری از بچه‌ها رو جذب می‌کرد. بیشتر از دانشکده صدا سیما جذب می‌کرد، ولی یه سری جذب از دانشکده ما هم داشت. کجا درس خوندی؟ دانشگاه تهران. برام جذاب نبود که اقدام بکنم برای جذب شدن به صدا سیما. حالا یه سری دلایل ارزش‌های شخصی داشتم، یه سری همین بود که حالا رسانه جمعی برای من کار نمی‌کنه. تئوریشو دوست دارم بدونم و بخونم ولی رسانه جمعی روح ارتباطو برای من میگرفت. ولی الان پادکست با اینکه ممکنه میزان شنیده شدن یه اپیزود پادکست از تیراژ یه کتاب بیشتر باشه، چند چاپ حتی. آره چند چاپ، اصلا مال خودمو دارم میگم، مثلا 7000 نفر 8000 نفر یه اپیزودو میشنون، ولی برای من این یه ارتباط توده‌وار نیست. این یه ارتباط عمیقه. چرا؟ چون آدما میان در مورد خودشون با من صحبت میکنن و بازخورد میدن به من. دیگه چی میخوام؟ همینو میخوام دیگه. برگرد به سوالم. ببین من کی بود شروع کردم به تولید؟ اردیبهشت 2 سال پیش من شروع کردم به تولید کشو 1402 و بعد از اون افسردگی عمیق 1401 بود که هیچ کاری نمی‌کرد و همه از کار کردن دست نگه داشته بودن. من بالاخره تصمیم گرفتم از اون گپ استفاده بکنم و ایدمو عملی بکنم. چند تا اپیزود تولید کردم و اولین اپیزود رو مهر ماه 1402 منتشر کردم. هم روز جهانی پادکست. توی اسفند 1402 من با خودم خیلی درگیر بودم از این جهت که چطوری باید پادکست رو به عنوان یه شغل ببینم، پادکستر بودن رو به عنوان یه شغل ببینم و به این فکر کردم که خب مسیرهای پول درآوردن از پادکست چیه؟ مثلا به همون چیزایی رسیدم که تو توی هم اپیزود 0 این مجموعه گفتی، هم توی کارت صدا گفتی، بهش نمیپردازیم. یه جایی به این نتیجه رسیدم که من خیلی ایده های متنوعی دارم و برای اجرا کردن این ایده ها نیاز دارم که فضا و تجهیزاتم رو ثابت داشته باشم. برام اینطوری بصرفه تره. ببین آدم‌ها یه سری ذخایری دارن با خودشون و یه سری محدودیتایی دارن. محدودیتای من چی بود؟ این بود که مثلا توی خانواده سنتی ازدواج سنتی کرده بودم، مسیرم محدود شده بود، کارایی کردم که شاید مثلا مسیر اصلی من نبود، بهشون پرداختم، زمانم و صرفشون که مثلا معلمی بود، محتوا نویسی برای سایت‌های مختلف بود، بعد یه مدل کارآفرینی بود، بعد دیجیتال مارکتینگ بود. ببین هی از این شاخه به اون شاخه پریدم و این علایق متنوع برای من تبدیل شد اتفاقا به محدودیت. و از همه مهمتر این که اون زمانی که آدما داشتن کانکشن میساختن، آدما داشتن مسیرشون رو باز میکردن که توی مثلا 30 و چند سالگی برداشت کنن، من مشغول همسرداری، خانه‌داری، بچه‌داری و البته تحصیل تا پایان کارشناسی ارشد بودم. و مسیر کاریمو دیر شروع کردم به دلایل متنوع که بخشش ایناییه که گفتم. ولی یه سری ظرفیت‌ها هم داشتم دیگه. هم مثلا یه اندوخته مالی داشتم که بهم فضا میداد،
از اول نگران درآمد نباشم و حالا میتونستم خونه‌مو عوض کنم، تبدیلش کنم به یه خونه استودیویی که بتونم همزمان هم از بچه‌م مراقبت کنم به عنوان یه سینگل مام، هم کارمو انجام بدم. یعنی کاملا نگاه کنی استودیوی منو یه فضای شخصی سازی شده است برای نیازایی که من و خانواده‌ام داریم. از طرف دیگه یه هم ذخیره ژنتیکی میشه بهش گفت، هم ذخیره تجربی که من توی خونه بزرگ شدم که پدر کارآفرین داشتم و این آدم هنوز که هنوزه در نزدیکی سن 70 سالگی داره شغل جدید ایجاد میکنه و ایده های جدید رو دنبالش میگرده و خب این روحیه برای من خیلی برجسته بود و دوست داشتم که یه کاری کنم که برای همه باشه و حداقل برای آدم‌های متعددی باشه. تو مایندست منو میشناسی که دلم میخواد یه مسیری رو ایجاد بکنم که پادکست ها، نه پادکست های من، بتونن ظرفیتشون رو تبدیل به درآمد بکنن. چرا؟ چون معتقدم وقتی آدما شغلشون پادکستر بودن باشه، پادکست های بهتری میسازن، پادکست هاشون رو منظم میسازن، رها نمیکنن ایده های خوب رو و تمام وقت روش کار میکنن دیگه. خب این بهترین اتفاق برای پادکست فارسیه. همیشه دلم میخواد کارهای برد انجام بدم و برای این من نیاز به ظرفیت داشتم، نیاز به فضا داشتم، نیاز به تجهیزات داشتم و نیاز به یه ساختاری داشتم که بتونم آدم‌های دیگر رو هم بیارم در کنار خودم و به قول سیاوش توی اپیزودش توی کشو همدست برای خودم پیدا کنم. اینو من از سیاوش یاد گرفتم که برای خودت همدست پیدا کن. اون اسفند ماه که میشد 6 ماه تقریباً بعد از انتشار اولین اپیزود کشو، تصمیم گرفتم که استودیو به نحوی دیگر رو راه بندازم. همون موقع میدونستم که حداقل تا سال بعدش 2 تا پادکست دیگه خواهم داشت و این اتفاق هم افتاد. همین الان مسیرهای درآمدی مختلفی رو پیش روی خودم و استودیو میبینم که یواش یواش داره ظرفیتش ایجاد میشه و من مرهون اون در واقع فضاییم و اون ذخایریم که داشتم. اینو میدونم و بهش معترفم. ولی امیدوارم که بتونم این ذخایر رو به نفع همه استفاده بکنم. نمیتونم الان بگم من حالا یه کاری میکنم، یه پلتفرمی میسازم برای همه پادکسترها، ولی ویژنم این هست. میتونه ویژنم باشه که میدونم چی میگی. من میخوام ارجاع بدم به توییتی که همین امروز استیون بارتلت تهیه کننده و میزبان دایری آف سی او زده بود. امروز کانال یوتیوب دایری آف سی او 13 میلیونی شد. 13 میلیون. و اومده بود یه توییت زده بود من 2017 از اتاق خوابم تولید پادکست رو شروع کردم و مرور کرده بود که چه چیزهایی باعث شده بود امروز تبدیل بشه به دومین پادکست پرمخاطب دنیا. اصلی ترین و مهمترین چیز رو شروع کردم میدونست. و بعد در ادامه داشت توضیح میداد که اگر من اون روز اول میخواستم نگاه کنم به بازیکنای اصلی اون فضا هیچ وقت شروع نمی‌کردم. و اومده بود یه گرافی هم گذاشته بود تصویر رشدش از لحاظ سابسکرایب گرفتن توی تمام این سالها. باورت شاید نشه توی 1 ماه اخیر اندازه 3.5 سال ابتدای شروع فعالیتش رشد کرده بود. چقدر لذت بخشه. و گفت فقط ادامه باید داد. فقط ادامه باید داد. ادامه باید داد. برگردیم به نقطه شروعی. اگه یک نفر تو بپرسه میخوام به عنوان یک میزبان خانوم شروع کنم، حتی صرفا نه یک برنامه گفتگو محور، حتی نه برنامه ویدئویی، یه پادکست صوتی، چی بهش میگی؟ به عنوان یک خانوم که این تجربه رو داشته، ترس‌ها، نگرانی‌ها باش سر و کله زده، تجربهشون کرده. ببین اولا تا وقتی خودش از جنسیتش حرف نزده منم روش فوکوس نمی کنم، ولی یه حرف جالبی عباس سیدین توی پنل خودش توی رویداد روز جهانی پادکست گفت. من قبلا اینو واسه آدمای مختلف به زبان دیگه‌ای گفتم، ولی جمله عباس سیدین خیلی جالبه. میگه کاری رو شروع کن که نتونی رهاش کنی. من میگم بگرد ببین دنبال چی هستی؟ چی توی تو یه اشتیاقی به وجود میاره که دلت میخواد بسازی، نه اینکه نگران این باشی که رشد کنه.
وقتی یه کاری رو انجام بدی که با تمام وجود بهش اشتیاق داری، شاید کلیشه‌ای به نظر برسه ها، ولی نمیتونی زمینش بذاری. و راستش رو بخوای مخاطبم دنبالش میاد. چون یه سری آدما هستن که هم اشتیاقن با تو. چقدر جالب. استیون باتلت یه بخشی از توییتش هم همین بود. میگفت ما آدم‌ها اگر خیلی خوش شانس باشیم در بزرگسالیمون 6 یا 7 دهه زندگی میکنیم، تجربه میکنیم. برای چه کاری حاضری 10 دهه وقتت رو بذاری؟ چه هزینه فرصت سنگینی. گرونترین هزینه فرصت. آره من حاضرم برای پادکست و به خصوص کشو این کارو بکنم. برای اینکه اون حسی که بهت گفتم احساس میکنم خودم یه خطی انداختم تو دنیا. قصه ها رو ثبت و ضبط کردن، منتشر کردن. و ببین حسین، یه بار داشتم فکر میکردم کجای پروسه کارمه که بیشترین اشتیاقو در من به وجود میاره، بیشترین هیجانو دارم. به خاطر این درگیر شده بودم که خب توی 2 هفته یه دفعه مثلا 10 کار رفت روی صفحه کشو. این مثلا برای من یهوی شوکی بود به لحاظ اینکه آیا این خوبه، بده، چه حسی باید بهش داشته باشم. و خب یه سری عوارض بدم قطعاً داشت، ولی خیلی چیزای مثبت هم داشت دیگه. بعد داشتم فکر می‌کردم 2 جا توی پروسه تولید کشو برای من بیشترین هیجان رو داره. اصلا بالام. یکی موقعیه که کشوی یه آدمی رو توی اون جلسه بک‌گراند چک باز میکنم و میبینم اوه چه چیزی پیدا کردم و چقدر جالبه. و راستش رو بخوای خیلی وقتا اون اپیزودایی که خیلی بازخورد بالایی نداره ولی برای خودم خیلی لذت داره. اصلا برام مهم نیست چقدر وایرال میشه این اپیزود. من یه چیز مهمی رو ثبت کردم که نباید مخفی میموند. دومین جایی که خیلی بالام اون لحظه‌ایه که میشینیم به تصویربردار میگم بریم، میگه بریم و میگم سلام من سحرم و اینجا پادکست کشوه. بهترین لحظه است برام. دیگه اون موقعی که آیا ویو خورد، آیا ویو نخورد، آیا وایرال شد یا نشد، یه سری پروسه های جانبیه برام. چرا انگیزمو بیشتر میکنه وقتی بازخورد میگیرم و اینطوری هم که خب دیده شد پس حالا میتونم کامیونیتی خودم رو بهتر شکل بدم. ولی از جنس این نیست که بتره کنیم بعدش چی. و صحبتم با اون خانومه که میخواد پادکستش رو شروع کنه همینه. دنبال این نباش که بتره کنی. دنبال این نباش که سر 1 سال پول در بیاری از پادکستت. ممکنه هم در بیاری ها. ولی هدفت نباید این باشه. هدفت این باشه یه کاری کنی که برات خلق ارزش میکنه. بریم 2 سوال آخر رو بپرسیم. سحر نحوی کوزی کورنرش کجاست؟ تو چه حالتی خلاق‌ترین نسخه خودش رو تجربه میکنه؟ شاید جاهای مختلفی باشه ولی 2 تاش از همه بولدتره برام. اولیش اون جاییه که با آدمای عمیق ارتباط عمیق دارم و حرفای عمیق میزنم. مثلا یکی از این آدما خود تویی و راستش رو بخوای تمام سعیمو کردم آدمای دورمو حداقل توی 3-4 سال اخیر طوری بچینم که همه آدمای عمیقی باشن. یعنی یه سری ارتباطام خیلی کم رنگ شده، یه سری ارتباطای جدید شکل دادم و خیلی این قبیله‌ای که دورم جمع کردم جذابه برام. و کوزی کورنر من یه آدمان و حرف زدن باهاشون. آدما تجربه‌های زیسته متفاوتی دارن، قصه‌های متفاوتی دارن و مسیرهای متفاوتی رفتن و خیلی‌هاشون اون مدتی که من مشغول یه قل 2 قل بودم تو زندگیم کارایی کردن، جاهایی رفتن، محتواهایی مصرف کردن که اونا رو تبدیل به آدمای عمیقی کرده و من شارژ میشم از حرف زدن با این آدما. دومیش توی اون قسمتی از خوابه که داره خوابم میبره ولی کامل خوابم نبرده. خیلی از ایده های خوبم اونجا به ذهنم رسیده و یه دفعه از خواب پریدم و شروع کردم به نوشتنش. برای همین من معمولا یه دفترچه و خودکار کنار دستم هست، کنار تختم یا توی نوت گوشیم مینویسمش. بعضی وقتا میرم تو نوتم میبینم چیزای پرت و پلایی نوشتم که یادم نمیاد و معلومه که تو اون قسمت خواب از خواب پریدم و نوشتمشون. آره کوزی کورنر من بیشتر این 2 تاست. این گفتگو رو دوست داری به کی تقدیم کنی؟ به یار غایبمون سیاوش صفاریان پور. چون ازش خیلی دارم یاد میگیرم و یکی از اون آدمای عمیقه. بارها اشاره کردید ما با هم زیاد حرف می‌زنیم اینا. بد نیست در مورد کارت صدا هم حرف بزنیم. ما 3 تا، من، تو و سیاوش کارت صدا رو داریم با هم تولید میکنیم. برای همین خیلی معاشرت با کیفیت جذابی داریم
من بابتش خوشحالم. بیشتر از هر چیزی از تو ممنونم، به خاطر اینکه زورم کردی تا بیام تو کارت صدا. نمیخواستم بیام. چقدر مختو زدم. خیلی مقاومت داشتم میکردم که نیام، ولی آره. الان خوشحالم. ممنونم ازت واقعا. من ممنونم که قبول کردی. خواهش میکنم. کاری نکردم، داره میچسبه، تازه شکل گرفته و اپیزود به اپیزود فکر میکنم راهش رو داره برای خودش باز میکنه و پیش میره. مرسی ازت. من ازت ممنونم. سر مرسی به کوزی کورنر اومدی قربونت و برم. گپ زدیم. ممنونم ازت. من ازت ممنونم. قربونت. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پرونده ویژه‌ای که در مورد برنامه‌های گفتگو محور فارسی داریم میتونه تبدیل بشه به یک مرجعی برای کسانی که دوست دارن تولید پادکست، ویدیوکست یا هر محتوایی رو شروع کنن. اگر خود شما یکی از اونها هستید یا اطرافتون کسی رو میشناسید که این ویژگی رو داره، این محتوا رو بهش پیشنهاد بدید. کمک کنید که این چرخ به حرکت در بیاد. محتواهای جدی‌تر ساخته بشه. تنوع زیادی وجود داره که هنوز کسی بالفعلش نکرده. کمک کنید تا این ژانرهای مختلف شکل بگیره و رشد پیدا کنه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.